من همیشه قبل از اینکه شروع بشه باعث خسته میشم و دارم عرق میریزم. خب سوال ما خیلی دلمون تنگ شده بود. بابا آره، آره من خیلی اصلا برای اون زمان آم، یه زمان چیزی بود، یه زمان طلایی بود به نظر من. یعنی از لحاظ اینکه بچه‌هایی که بودن و بیشترشون دیگه نیستن، همه میدونی همه استارتاپی بودن، همه میدونی این داستان اینویشن رو الان باید دیگ کنی، باید بری عمیق تا پیداش بکنی، ببینی کی داره چی کار میکنه. هستن و خیلی ها هستن، ولی دیگه اون مدلی که مثلا توی آواتک جمع میشدیم و نمیدونم تو سر هم میزدیم و بعد یه چیزی درست میشده، اینا نیست دیگه، خیلی کم شده. یعنی و برای اون موقع و برای خودت و بچه ریحون و آواتک و همه خیلی دلم تنگ شده بود. اصلا بعد من الان اتفاقا داشتم فکر میکردم، گفتم مثلا ما الان تقریبا از زمانی که من این کمپانی جدید رو شروع کردم 3 سال و نیم میگذره، 4 سال دیگه آه. آلموست میگذره. بعد اون 4 سال ریحون هم تقریبا همینقدر بود، دقیقا 3 سال و نیم نزدیک 4 سال شده بود. مهم. اون شور و تاب و اون داینامیکی که اون موقع وجود داشت کجا؟ من بعد چقدر این دوره 4 سال دوم من بورینگ تره بورینگ نسبت به اون تره. وره. حالا ریموت هم هستیم و نمیدونم آره، هم تو اتاقیم، آره، ولی آره. خیلی شور و تابش زیاد بود. خودت و هم برگشتی درسته؟ یعنی خودت هم ایران نبودی. من ایران نبودم. من خب البته یه ذره قضیه این 4 سال آخرم فرق میکنه. برای من شور و تابش از لحاظ کاری کم نبود، یعنی که اکسایتمنت خیلی خیلی زیادی داشت و هنوزم داره مورالز. ولی کارهای چیزی که کارهای خفن کردم بعدش، خیلی دلم میخواست خودم این بیفتم یه کار آپریشنال گنده اکسکیوت بکنم و بر همین 4 سال آخر برای من اونقدر بورینگ نبوده. ولی خب اون چیز نیستش، میدونی اون م، باحالی این که شما آدم جوونا رو کشف میکنه، آدمایی که جوونم نه لزوما، یه آدمایی که میخوان یه کاری انجام بدن و پای کارن و اون شور و تابو دارن و خب نداره دیگه، نیستشون اون. یه دنیای دیگه اتفاق افتاده بود. یعنی قشنگ انگار یه فامیلی خیلی بزرگ، ولی مثلا به جایی که با دوستات رفته باشی و مثلا بیرون لش کردی و مثلا داری کارهای مثلا الکی میکنه اینا، اینم همونطوری بود، ولی همه دور هم داشتن کار میکردن، از صبح میومدی تا شب همه با هم بودن. و آره. من واقعا الان برگشتم ایران دارم بچه‌ها رو میبینم، یه احساس انگار بازگشت به آغوش خانواده رو مثلا دارم. واقعا خیلی روزای خوبی بود. آره، در روزای خوبی بود، خوش گذشت، یعنی باحال بودش اومدن. بعد میگم بر من از چیزی که حالت یه کمی منتورشیپ، یه کمی نمیدونم پیدا، اونم بر من خیلی کار جالبی بود. خیلی هورایزنم رو بزرگ کرد. من قبل از این مثلا یه ای کامرس میشناختم، یه دونه مثلا دیتا میشناختم، حالا بعدش حالا دیگه یا علی هر نوع بیزنسی که بگی و من تو شروع کردم شناختن. اون برای خیلی جالب بود دیگه، اون موقع خیلی جالب. قبلش کجا بودی؟ چیکار من میکردی؟ قبلش آمریکا بودم، قبلش بلافاصله قبلش آمریکا بودم، اومده بودم ایران برای اینکه واسه یه عروسی پسر خالم با لیلا، از لغت خانوم و همسر بدم میاد ولی آره. you know آشنا شدم. ولی اونم نیومده بود بمونه. بعد با تیم سراوا آشنا شدم، با تیم سراوا. بعد دیگه خیلی دیگه خودم اون موقع که اومدم با سعید آشنا شدم، میخواستم که خیلی پای این بودم که بیزنس کلاسیفاید را بندازم. اونم پاشو کرد توی کفش که نه تو بیا گروپ سیتیو بشو، بیا اینجا. و از همون موقع خیلی به چیز نزدیک شده بودم، به دیجی کالا. نیست دفتر سراوا اصلا لیترلی توی یه گوشه ای از طبقه 4 دیجی کالا بود. خیلی به حمید سعید و تیم دیجی کالا و بیزنس دیجی کالا خیلی نزدیک شدم، خیلی خیلی علاقه من شده بودم به دیجی کالا. چیش و برات جذاب بود؟ اسکیلش جذاب بود؟ بیزنس مدل جذاب بود؟ اینی که سروا تمام پولاشو اونجا گذاشته بود برات نه، جذاب این بود؟ دلیل داشتش که تمام پولاشو گذاشت اونجا سراوا. می‌دونی اول از همه بگم حمید و سعید خیلی برای من جذاب بودن. یعنی آدمای ریزیلینت تر
فارسیشو میگن این روزا میگن تاباورتر از اونا من ندیدم، یعنی آقا انتای فراجایل. definitely anti fragile. خب یعنی definitely anti fragile حمید و سعیدن. از اونا خیلی خوشم اومد، از بیزنس مدلش خیلی خوشم اومد، از خیلی genuinely بگم هم اون موقع هم الان چیزی که برای من تو دیجیکالا خیلی خیلی جذابه، یه چیزی رو توی ایران دیجیکالا آوردیم و داریم میاریم دیجیکالا که وجود نداشت و اون نه بازار الکترونیک و آنلاین کامرس و اینا نیستش، اون اینه که کانسیومر رایتس رو آوردیم. من یه داستان خیلی قدیمی دارم باز برای تو میگم. من نه اول راهنمایی بودم، دوم راهنمایی بودم، عید شده بود پولامو جمع کردم یه دونه سونی واکمن 2 بخرم. اصلا تو یادت نیست چرا کاست بود گوشیای نارنجی داشت و کاست بود و یه مغازه‌ای بود بالاتر از میدون ولیعصر رو میفروخت و 6 تومن 6000 تومن عیدی و تولدی و اول راهنمایی خیلی پول بودیم و جمع کردم پشتم رفتم نیلبک، یه مغازه معروفی بود اون موقع، همیشه اینجوری یه دونه 6 تومن دادم یه واکمن 6 هم. اومدم خونه خودمون مثلا بود خردمند جنوبی خیلی نزدیک بود، رسیدم خونه باز کردم این جعبش باز شده است، دیدم بطری کیسش سیمش پاره است، یعنی نیم ساعت بعد اینو برداشت، مثلا کم داشت توش، برداشتم پشتم رفتم نیلبک، اصلا انگار نه انگار من قبلا پامو گذاشته بودم تو اون مغازه. یعنی ولی الان حالا تو این که مغازه دار بیزنس آنلاین بیزنس اینستاگرامی تو ایران تو جنس بد بهت بفروشه، تو سنپ فود برای تو یه کیک بفرسته خورده توی حمل و نقل کج شده باشه، زنگ میزنی یه کیک دیگه برات میفرسته. این وجود نداشت، یعنی اصلا وجود نداشته. تو زیادی دم یه مغازه وای میستدی خریدار نبودی، میگه آقا برو کنار مثلا خریدار بیاد. this consumer rights، حالا نمیگم ما پروتکت میکنیم، نه دیجیکالا. کالچرشو فرهنگشو جا انداخت. آره الان مردم میدونی تو مثلا میگی مثلا یه چیزی رو بین 6 تا 9 شب دلیور میکنم، به جای 9 بشه مثلا 9 و 20 دقیقه توییت میکنن پدرتو در میارن، تیم پی آرت باید بره جواب بده آبرومون نره. این چیزو نداشتن مردم. البته خب زیر ساختای دیگه هم وجود نداشت، نمیتونی توییت کنی، نه. خب نمیتونستی داد و بیداد. میتونستی به 3-4 نفر حرف بزنی، ولی خب یا مثلا رفرنس قیمت داشتن، این باز برای چیز نیستش. تو آژانس نمیدونم قدیما سوار شده بود با من خیلی سنم باید بالاست. میدونم آژانس یه تجربه بد بود همیشه برای من. سوار میشدی هم مسیر رو میفتی آقا چقدر میشه، همونی که همیشه میدی، آقا همونی که همیشه میدم چیه، مثلا 2 تا بعد اون بالاخره میگفت گفت نه من باز خوب بود همیشه اونی که همیشه میدادی که حرف تغییر میکنه. به هر چی میدونی الان سنپ هست، تو کنار خیابونم وایسی بخوای ماشین بگیری میگه آجا مثلا میگن قیمت اسنپ میبرمت. این پروتکشن ها برگشته اومده و اینا وجود نداشت. این به نظر من خیلی برای من جذاب بود. البته که from a ambitious ambitious نمیدونم فارسیش چی میشه، همون جاه جاه طلبی طلبی خوب. قشنگ خوب، جاه ولی طلبی خوب. از طرف از دید امبیشن خیلی دلم میخواست سی تی او دیجیکالا بشم. دیجیکالا از 30 میلیون MAU داره، نمیدونم 10 خورده میلیون اکتیو یوزر داره، 20 میلیون دانلود اپ داره. ببینی سی تی او دیجیکالا شدن برای من خیلی مهم بود و اینکه یه کار بزرگ انجام بدم و فکر میکنم که انجام دادیم دیگه. و الان تو سی تی او دیجیکالا گروپی، یعنی من فقط سی تی او چند تا پرادکت؟ دیجیکالا گروپ هم آره، ولی ببین 2 تا عملا من یه پوزیشنم سی تی او کور دیجیکالاست که بیشتر تایم زمانم و فکرم و مایندشرم و اون میبره، ولی سی تی او گروه هم هستم. مثلا
هنوزم اون کارهای قدیم رو انجام میدیم. ما مثلا پارسالا بودش که یه تیم خوب مارتکی و تیمی هم نبودن، 3 نفر بودن، 3 نفر رو آوردیم و کارای مارکتینگ اتوماسیونمون رو با اونا انجام دادیم و اصلا بعد شروع کردیم تو اونا سرمایه گذاری کردن و ام، الان یه شرکت فرایوینگ مثلا 100 و خورده ای نفر دارن چند تا محصول مارکتینگ اتوماسیون میدن توی گروه دیجیکالا. یا بازم طبق همون داستان یه گروهی یه ابجکتیوی داشتیم که یه چیزی به اسم ای کامرس سرویسز تحویل مردم بدیم که تو میخوای شاپ بزنی، مثل مثل شاپیفای شاپیفای. همه چیش هست، نمیدونم پیمنتش هست، دلیوریش هست، لاجستیکش هست، همه سرویس ها هست. اینم باز یه تیمی پیدا کردیم، باز یه 10 15 20 نفری بودن که کار میخواستن بریم اونا رو هم آوردیم، اونا هم الان تو گروه دیجیکالان. بیشتر رولم مثل رول قدیم سراوامه at the group level، ولی at the core level پلتفرم و نمیدونم تولید محصول و تولید محصولات و از اینجور چیزاست. خب اینی که تو داری میگی یه چند تا سوال تو ذهن من میاد. یکیش هم اینطوریه که ببین مثلا اتفاقا این چند وقت پیش که ایونت ابراروان بود و خیلی راجع به زیر ساخت بود و خیلی هم برای من جالب بود که توی همچین ایونتی این همه، یعنی موضوع زیر ساخت خیلی موضوع جذابی نیست، ولی کلا حالا موضوعی که میخوام بهش بگم راجع به این چند تا مالتی پروداکت بودن است که بعد من داشتم همونجوری داشتم نگاه میکردم و داشتم راجع به فیچرهای جدیدشون صحبت میکردن. یعنی مثلا من یکم AWS میدیدم، یکم کلاسفلیر میدیدم، یکم مثلا دیتا داگ میدیدم، یعنی چند تا، یعنی یه جایش مثلا فیچرهای مختلف یه سرویس دیگه، ولی دیگه یواش یواش داشتم چند تا کمپانی میدیدم اون تو که خب میک سنس هم میکنه، یعنی به خاطر اینکه برای اینکه یه سری کار رو بکنی مجبوری چندین و چند کار بکنی چون کمپانی دیگه نیستن. دیجی کالا مثلا به قول خودت میگی مثلا الان حالا مارکتینگ اتوماسیون رو مجبور شدیم بکنیم و اینا. این دو تا تفکر میره تو ذهن من. خب اولین اتفاقم از سمت مثلا کمپانی شبیه اسنپ و اینا دیدیم که شدن سوپر اپ توری، میدونی، و خب اینم بیشتر فقط توی این قسمت میدل ایست و اینا من دارم میبینم، یعنی مثلا چیزی مثل سوپر اپ من خیلی توی منم اونور من ندیدم یه اصلا اپ واکنی همه کاری بتونی بکنی. و خب این حالا یه چند تا اتفاق افتاد. حالا یه تو احتمال یه پرسپکتیو خوبی هم داری چون هم از دید یه سرمایه گذار مثلا میتونی بهش نگاه کنی از سراوا، و هم از دید حالا مثلا دیجیکالا، یعنی یه جوری کانفلیکت اف اینترست هم شاید not necessarily ولی یه جا هست تو میخوای پورتفولیو دایورسیفای بکنی، یه جا هست اتفاقا میخوای مونوپولایز بکنی. و الان مثلا اتفاقی که افتاده، مثلا من دارم فکر میکنم که خب این الان نتیجهش اینه که خب چقدر جالب برای دیجیکالا که میتونه بیزنس های خیلی مختلفی داره که بریر تو اینتریش هم زیاده، هر کسی نمیتونه راحت بهش وارد بشه. دیجیکالا با پولی که داره و با اصلا خودش هم میتونه اولین مشتری باشه، خیلی نه راحت میتونه خودش رو اینوست کنه و بیاد البته بالاتر. ولی از یه طرف دیگه کلی استارتاپ کوچیک دیگه، اون کلمه اکوسیستم الان واقعا معنی نمیده، یعنی با وجود کمپانیایی مثل اسنپ و دیجیکالا که قرار بود کمپانی دیگه بیان استارتاپ کوچیکشو بزنن. شور ببین نه آخه اینجوری یعنی ام، هم موافقم، یعنی سوال تو موافقت مخالفت نداره. داستان اینجوری یعنی تو اون چیزی که قدیم یادته مثلا سراوا بود و نمیدونم آواتک رو درست کرده بود و کمپانی کوچیک رو پیدا میکنه، الان دیجیکالا داره اون کارو میکنه. یعنی دیجیکالا اولا یه آرمی داره به ولی اسم بایسته، یعنی همش زیر نظر دیجیکالا. بایست نیست. ببین ما سرمایه گذاری هامونو بیشترشونو توی ولیو چین ای کامرس انجام میدیم. خب یعنی اینکه اه، یعنی مثلا ما یه سرمایه گذاری داریم از طریق دیجی نکست. خب اگین عین شماها 2 نفر آدم بودن اومده بودن با یه ایده ای که حتی MVP هم نداشت برای اپتیمایزیشن راوتینگ و دیسپچینگ، خیلی خیلی چیز تخصصی. خب به اسم آپ تایم تو اینا سرمایه گذاری کردیم و اینا میگم 2 نفر بودن، 2 نفر کمکشون کردیم تو منتورشیپ که چجوری بیزنسشون رو لانچ کنن. از اون 2 نفر یکیشون موند، یه تیم با هم دیگه براشون جمع کردیم و شعری هم که تو اونجا داریم شعر بزرگی هم نیست حتی، یعنی شعر زیر 20%. و آپ تایم الان میتونه بره به سنپ اکسپرس، به اسنپ، به همه میتونه و میده، سرویس میده. خب یعنی
آره، ما چیزمون اینه که ما گایدینگ پرینسیپلمون در سرمایه‌گذاری اینه که تو ای-کامرس ولیو چین باشه. یه چیزی باشه که آره بتونیم لانچش کنیم. می‌دونی مثلا سمارتک همون مارکتینگ اتوماسیونه، آره اولین مشتریش ماییم. خب ولی تنها مشتریش دفینیتلی ما نیستیم. یعنی تنها مشتریش تا زمانی که نمیخوایم رقابت باشیم. دایرکت نداشته باشی با یکی دیگه، میدونی، یعنی کامل میفهم چی میگی و کاملا منطقیه. یعنی آه اصلا میگم من اصلا نقد نمیکنم که چرا آه اینطوری شده، آه کاملا راه طبیعی و نچرالش رو رفته داره آره اینطوری میشه. ولی اون اکوسیستمی که توی ما ازش صحبت میکنیم توی سیلیکون ولی و آمریکا اینا میبینی، بله. اینجوری پیدا دیگه نمیشه. نه مونوپول الان کامل. بله متاسفانه اونجوری پیدا نمیشه و اون خیلی جاش خالیه. یعنی جاش خالیه که یعنی مثلا تو میخوای بگی یه چیزی مثل وای کامبینیتر اینجا نیست. آره، که نیست. خیلی هم ایندیپندنت این کمپانی‌ها خیلی بتونن. ایندیپندنت یعنی عملا وجود نداره. یعنی اینکه و اون خیلی جاش خالیه. فکر میکنم دلیلش بیشتر به خاطر اینه که اون چیزی که اول میگفتم، یعنی ما برای پیدا کردن آدم‌ها که یه کاری بخوان انجام بدن، ما باید یه تریژر هانت انجام بدیم. مثلا این آپ تایمی که برات تعریف کردم، از 20 different applicants آپ تایم موفق است که واقعا خیلی موفقه. اینجوری نیستش که مثل زمان آواتک تو مثلا یه دونه چیز بری بعد بیا آدمای مختلف بیان اونجا بشینن و کار بکنن با ایده های کاملا متفاوت. فقط تنها چیزی که مشترک داشتن این بودش که تک بیست بودن. یعنی تک بیست بودنه تنها وجه اشتراکشون بود. اون نه، اون نیستش حتی دیگه. دیجیکالا مثلا میتونم آرگیو کنم پاشم کرده تو کفش آواتک، حتی در این حد میدونی. آره ولی به خوبی. یعنی من خودم روی چیزه تو برد همون شرکتی هم که داره مدل آواته به اون خوبی نشدیم هنوز. به اون خوبی نشدنش هم باز بیشتر میخوام بگم آدم هایی که دیگه وجود ندارن. اون بچه هایی که میخوان یه کاری رو را بندازن، میخوان یه کاری بکنن، میان اینجا مثلا میبینی با یه والویشن فکر کن مثلا 10 میلیارد تومانی همون ایده آن پیپر میبرن مثلا نه سیلیکون ولی میبرن پرتغال، میبینی مثلا یه والویشن مثلا 3 میلیون دلاری میگیره. و that's a big difference دیگه. خب انگیزش بیشتره. اصلا فکر چرا؟ برای اینکه تو پول لازم داری که بتونی کار کنی. بدون پول که نمیشه کار کرد. اصلا فکر کنم کلا نودایی که میتونن پتانسیل رو یوتیلایز بکنن تو ایران کمه. یکیش اسنپ، یکیش دیجیکالا. این اتفاق به صورت طبیعی افتاده. یه چیز هم هست، یعنی کافه بازار هزار آره دستان آره هم آره آره, هستش. آره. جای دیگه هم هستن. یعنی مثلا دانشگاه هم خوبتر شدن. مثلا یکی از خروجی های دانشگاه تهران یه شرکتی بود از این به اسم گنجه شد که باز دیجیکالا توش سرمایه گذاری کرد. چیه اسمش؟ ایلاکر. اونا هم خوب شدن ولی نه مثل اون. چی فکر حدسم از روی اسمش اینه که چیزی شبیه این آمازونه که یه سری باکس میتونیم بیا اونجا دراپ آف آره میکنن. دراپ آف میکنن تا میری اونجا پیکاپ میکنی. تو چیز خیلی زیاده، تو اروپا خیلی زیاده، تو نمیدونم تو کانادا مرکز خرید زیاده. گلستان هم دم درش من حتی فکر کنم مال باکس آره های مال دیجیکالا بود. دیجیکالاس. خواست میگم سرمایه گذاری بازم هم مونوپولی که تو میگی مونوپول نیست. سرمایه گذاری اولش ما اصلا کردیم. حالا کلمه مونوپول هم بگم کلمه بار منفی با خودش حمله میکنه. یعنی توی کتاب پیتر تیل یکی از اه، حرفایی که میزد توی کتاب زیرو تو وانش اه، اینجوری بود که هدف هر کمپانی مونوپول کردنه و هر کی میگه این کارو نمیکنه داره دروغ میگه و هر کی میخواد نمیکنه هم اسکله که داره این کارو نمی. و و واسه همین این کار کلمه حرف بعدی نیست. همه من, کمپانی‌ها این من یکی کارن. از باهوش ترین آدمایی که تو این 10 سال دیدم یه بابایی به اسم پیر سیری. اون میگفتش the best competition is no competition. خداییش best no competition باشه کارتو راحت انجام میدی. everything goes to plan. یه ذره میتونی هم یه کاری کنی بورینگ نباشه. نه مونوپول یعنی هدف اینه که تو یه شیر بزرگی از بازار رو بگیری و
is if that's a monopoly that's a monopoly. آره. آره. و نتایجش هم خب خوب بوده دیگه. حالا یعنی من مثلا یه آرگومنت دیگه هست که تو برای اینکه یه پروداکت یا یه چیزی بسازی خب تو نیاز به پول خیلی زیادی برای ریسرچ اند دیولپمنت داری. یعنی مردم که اصلا آیفون رو نگاه میکنن میگن داداش چه خبر $1300 مهم. این که برای تو بیشتر از $600 که پول ساختش رو که نباید نگاه کنی، پول فلزش رو که نباید بله نگاه کنی. بله میدونی پول مثلا بله کلی، یعنی یه شرکتی تونسته انقدی هی پول دراره و پول داره که بعد بره آرندی بکنه و 1000 تا پروداکت بزنه فیل بشه و تا یکی از اینا بیاد بیرون. یعنی مونوپول واقعا بد نیست. یعنی ما مدیونیم به نه از من نمیخوام راجع به لغت مونوپول آرگیو آره کنیم، نه به نظر منم بد نیستش. به نظر من تو چیز داری جواب زحمتاتو میکشی. آره مونوپول زمان قدیمای اویل برنا که میومدن مثلا چه می‌دونم رقیبشو میکشت یا مثلا خب اون بد بود، ولی آره الان به نظر من خب ولی باید هم یه قوانینی باشه دیگه که تو بیگ نشه که کسی دیگه اصلا نتونه کاری آره بکنه. آره داستان مایکروسافت و براوزرش رو نمیدونم. براوزرش رو که آخر سر نتسکیپ هم دیگه خیلی داستان خیلی خیلی، یعنی واقعا میشه برگشت از اینا یاد گرفت و اینا. حالا این مثالی که داری ولی میزنی سهیل، حالا مثلا من خب نمیدونم چقدر در جریانی و اینا، یا مثلا یعنی من خودم بیرون بودم توی کانادا بودم، اتفاقایی که داشت برای ریحون و اینا میافتاد و توی بازه زمانی قرار بود که اصلا دیجی کالا بیاد با ریحون مرج بشه. بعد اصلا کلا ما قرار بود پورتفولیو رو یکم بچسبونیم به هم، یعنی الوپیک بیاد بشه آرم مثلا بله لاجیستیک ما، بعد بریم تو دل دیجی کالا. بعد اتفاقا من دیروز با علیرضا صادقیان یه 2 ساعتی رفتیم توی باشنگال، داشتیم پیاده رفتیم و من خیلی با هم حرف زدیم و خیلی دوست دارم علیرضا رو یه جور راضی کنم به طرفاشو بزنه، آها به خاطر اینکه خب داستان چیلیوری و بعدش که مثلا اون داستان لیاف کردن بچه‌ها دم عید و این اتفاق افتاد، اینا خیلی حرف توشه که هنوز پوزیشن کسی پیدا نکرده راجعش حرف بزنه. و خب آدمم میترسه بعضی موقع مثلا بخواد راجعش صحبت کنه چون میره به سمت نق زدن و آدمم نمیخواد نق بزنه، فقط میخواد بله بحثا رو باز بکنه. ولی یه اتفاقی که افتاد این بود که من فکر میکنم الان عملا مثلا دیجی کالا نکسون به هر حال داره وارد بازی فود هم میشه، میدونی، و میخواد بشه. و اگر اکوسیستم استارتاپی اونقدر کوچیکه، به هر حال دیجیکالا پول نداد. یعنی دیجیکالا قولی که داده بود و حالا صحبت‌های شفاهی که شده بود و اینا، نمیخوام اصلا وارد موضوعش بشم، فقط میخوام وارد همون داستان مونوپول صحبت کنم که خب دیجیکالا میومد ریحون رو میگرفت، یه استارتاپ دیگه هم اینجا داشت یعنی سرمایه گذاریشو میکرد، یه استارتاپ دیگه که تیمشو ساخته، پروداکتشو ساخته. یعنی فکر میکنم آرگومنت تو ذهن هزینه بوده که خب خودمون میسازیم یا خودمون میکنیم یا نبوده این آرگومنت ها. یعنی من حالا ریحون رو یا تو جریانش نبودم، مثل داستان چیلیوری رو تو جریان دیپلی تو جریانش بودم. ما as a private company ما یه certain chunk of money داریم. خب بعد باید تصمیم بگیری توی این که آیا در این زمان مثلا یادم نیست چه زمان چلیوری بود، کلا حالا دارم میام، تصمیم باید بگیری که این پول رو چجوری خرج کنم. تصمیمی هم که میگیری داستان نمیدونم سهیل و حمید و سعید و نمیدونم اینا نیستن که خب یه سری اینوستر داری، یه بوردی داری، یه همه این چیزا رو داری. میاین سپسیفیکلی نگاه میکنی که من آیا باید توی اینفراستراکچر لاجستیکم خب دیسی بیشتر، فولفیلمنت سنتر بیشتر بتونم باید تو این پول رو بذارم الان، یا باید بذارم برم توی بیزنس جدید. خب در اون زمان تصمیمی که گرفته شد این بودش که برای سرمایه گذاری توی بزرگ کردن لاجستیک نتورک دیجیکالا این کارو بکنیم که چی کار کنیم که برای تو انتری که اولا سرویس دهیمون به مشتری خیلی خیلی بهتر بشه. اصلا فولفیلمنت سنتر ما اگه یه روز پاشیم بریم نگاه کنیم داره میترکه، اصلا آره مزنین گذاشتیم، طبقه گذاشتیم، میدونید جاهای کوچیکی هم نیستن اف سی های ما، ولی تصمیم گرفتیم تو لاجستیک اینم قشنگ میدونی بودم پاش توی داستان چلیوری بودم. آره الان بعد 2 years later داریم الان یه چیزی بوده 9 ماه از عمر دیجیکالا جت میگذره که آن دیمند دیلیوری برای فعلا سوپرمارکت داره. خب آره
الان با یه چیز کمتری، با یه اون موقع موقع خب موقع خوبی بوده از نظر خیلیامون، ولی از نظر اه. جمعیترمون wasn't the best time to do that. و می‌دونی این اتفاق افتاد. بعضی وقتا یه چیزایی هم نمیشه فورس کرد، میدونی. حالا منظورم که خیلی کنترل روی صحبت مثلا ما همین مارتکی که دارم میگم، با سمارتکی که الان توی گروه دیجیکالاست و کار مارکتینگ اتوماسیون و مارتکمون، دی ام پی مون، سی دی پی مون، نمیدونم اد اکسچنجمون، همه این چیزا هست. پیش از این ما سعی کردیم که این حالا یه ذره حالت فورس بکنی سینرژی رو، خب با ادرو و پی جی پی بود دیگه، پی نه پی جی فکر پی کنم. پی جی، با ادرو پی پی جی خواستیم این کار رو. خیلی نمیخوردیم به هم. اصلا کالچرمون یه جور نبودش. حالا میگه کالچر خیلی لغت چیزی، این اخلاقیاتمون به هم دیگه نمیخورد. اونا یه ولی مثلا بچه های مارتک، بچه های سمارتک اومدن لپتاپ به دست به کد کنار بچه های تک دیجیکالا نشستم، کنار پرادکت منیجرها، کنار انجینیرها نشستن، نمیدونم اینتگریشن ها رو انجام دادم. میدونی همه این مدلش رو تونستیم با اونا اجرا کنیم. خیلی سعی و خطاییه با هر کسی. فقط اونم من علیرضا صادقیان از رفیقمه، خب با علیرضا صادقیان چون دوستم نمیتونم لزوما کار کنم. این به نظر من خیلی چیزای مختلف میگم. پی پی جی نشد، بعدم نشد، ولی با مزدک پاکزاد و تیم سمارتک شد. خیلی هم خوبم داره پیش میره. ببین حالا این بحثی که داریم میکنیم، من اصلا صلح مقدم رو توی پوزیشن نمیذارم که آن بی هاف آف دیجیکالا داره راجع به موضوعای یعنی یه اتفاقای افتاده داره راجعش حرف میزنه. آره خب آره. یعنی من نمیگم به نمایندگی از دیجیکالا داری حرف میزنی، ولی اتفاقایی که افتاد و شنیدم و هم خودم توی یکیش بودم، هم بقیه بچه‌ای که رفیقام از کمپانی مختلف داشتن و این اتفاق براش افتاد، این بود. یعنی این حرفه که مثلا آدم میاد مثلا میزنه که میگه خب آره قبولم، چون این اتفاقی که میگی کامیتیه همیشه بوده، ولی خب خنده‌داریش این بوده که مدیر عامل بوده، رئیس هیئت مدیره بوده، همینا بودن، همیشه یه دستی دادیم، یه هندشیکی کردیم، فراش قرار بود امضا شه، بعدش پشت سرش اتفاق افتاده که نشده. یعنی اینجوری بود که اگه مدیر عامل، یعنی یه جوری است که اینجا مدیر عامل و اینا همچین خیلی تصمیم نمیگیرن چون زور سرمایه‌گذارا اینا هم کم نیست. ولی حرف من اینه، این حرفا رو قبول دارم، کاملا میک سنس میکنه. یکی از بیرون بشنوه میگه خب بله دیگه رفتن این کار کردن بعد نشده. ولی اتفاقی که تو عمل افتاد چی بود؟ اتفاقی که تو عمل افتاد همیشه یه سری دست دادن و یه سری هندشیک هایی میشد که اون روزای اول ما رو بابت این هندشیک ها خیلی زیر فشار میذاشتن، مرد و حرفشه و نمیدونم از این داستانا، که آخرش تنها کسایی که زیر حرفاشون نزد ما بودیم و بقیه زدن زیر حرفاشون. اتفاقایی که ولی داشت میافتاد اینطوری بود، مثلا دیجیکال، مثلا ریحون رو حساب این که دیگه تقریبا مطمئن شده دیلش کلوز شده، حالا امضا نکرده ولی دیگه آلموست هندشیک هم هندشیک رو گرفته اصلا، وایساده. یه پروداکت ما حتی برای الوپک دیولپ کردیم، یعنی 4 ماه برای الوپک یه پروداکت دیولپ کردیم، فقط دکمه‌ش رو نزده بودیم که بره این بالا پروداکت که دیلمون کلوز بشه. دیلمون کلوز نشده، 4 ماه دیولپمنت تایم بچهای ما رفت. یا مثلا ما دیگه دنبال سرمایه گذار نرفتیم 6 ماه به خاطر اینکه دیگه قول گرفته بودیم که پول سرمایه گذاری میاد. یعنی اگه این قولا رو ما نگرفته بودیم انقدر دیپندنت نبودیم. البته 100% یه اشتباهای ما هم بوده ها که وایسادی دیپندنت حرف یکی دیگه، لنگ حرف دیگه. ولی خب حالا مگه مارکت چقدر بود که حالا مثلا بخوای بری مثلا با انواع سیلیکون ولی صحبت کنی؟ یعنی من یکم منظورم اینطوریه که چون دیگه حالا افتادی دست بالا از اون ور گنده هم شدی، میتونی حرفت هم بزنی، آخرش هم میتونی تلفن تو ور نداری. 4-5 تا کمپانی رفت، الوپیک پاشید، حالا اکتیون ها، ولی ریحون پاشید، پی بی جی پاشید، همش سر اینکه قول دادی و قول نشد. یعنی این بعد حالا همه رو خودش داره میکنه دیجیکالا، اسنپ هم همینطور. دیجیکالا رو ببین، حالا منم نمیخوام از طرف دیجیکالا صحبت بکنم به خاطر اینکه چیز نیستم، همه دیتیل ها رو نمیدونم، خب ولی دیجیکالا با میدونیم یه انتیتی جدایی از سراوا، کاملا.
یعنی سراوا یکی سرمایه گذاریه توی دیجیکالا، وگرنه دیجیکالا ببینید اصلا آدمهای سراوا رو مثلا ما شاید مثلا ماهی یه بار تو مثلا جلسه هیئت مدیره مثلا شاید مثلا دکتر باجلان رو ببینی. That's it. یعنی دیجیکالا الان برای خودش داره یه تصمیم گیریایی میکنه. دیجیکالا حالا میشه میتونی راجع به قبلش صحبت بکنی، میدونی قولای من فکر نمیکنم قولای دیجیکالا بوده. خب یه میگم از یه جایی میخواست میدونی یه سینرژی میخواست فورس بشه، ولی ایجاد سینرژی به نظر من یه کار استراتژیکه. من میگم نیت ها حسن، من اصلا نیت ها رو زیر سوال نمیبرم و من فقط آوتکام رو دارم ابزرو میکنم، دارم آوتکام رو دارم مشاهده میکنم که آخرش 3 4 5 تا که قول شدن، همه استارتاپ کوچیکام کشته شدن، آخرش هم استارتاپ داریم اون کارا رو میکنه، اکوار هم نکردن. من و آخر چیزی که ما دیدیم سوال مثلا از تو همین وای کامبینیتور و اینا اینطوری بود که یعنی چیزی که به ما یاد دادن که چرا استارتاپ بزن و اینا، که آقا استارتاپ میزنی دو تا اگزیت استراتژی داری، یا اکوئر میشی یا وارد مارکت آی پی او میشی. خب و اینجا هدف هم آخه اون داستانی که ما داشتن به ما میخوندن و در ایران اتفاقا داره میفته و اینا، اینه که میخوایم اکوسیستم درست بکنیم، حالا فعلا نمیخوایم مونوپول بکنیم. و داستانش هم اینطوری بود که تو اصلا وقتی میای ریحون رو میخری، منباب مثال، سهیل علوی تصمیم میگیره بمونه، سهیل علوی پول میاد تو جیبش، سهیل علوی شروع میکنه انجل اینوست کردن، سهیل علوی دوباره یه کمپانی دیگه میزنه که از تو اون 20 آدم دیگه هم دوباره پولدار میشن، اونا هم انجل اینوست میزنن، 20 تا کمپانی دیگه میزنن. این اتفاقش و اینو ما یاد گرفتیم. یعنی اون جمله معروفی که میگن هر موقع از یه استارتاپی اکوایر میشه یا آی پی او میشه کلی انجل اینوستور دیگه به دنیا میان، این بود اتفاقی که افتاد. آره موفقیت چند تا کمپانی به واسطه فیل شدن کلی کمپانی دیگه که شاید به واسطه‌اش رو قبول ندارم. میدونی چی میگم من؟ I'm fine with everything. میدونی بعضیا فیل میکنن، بعضیا فیل نمیکنن، بعضیا ادوایس بد میگیرن، بعضیا قول بد میگیرن، میدونی. ولی اینکه دیجیکالا یا هزار دستان یا مثلا سنپ به واسطه فیل شدن مثلا چه میدونم تیکت یا چیلیوری یا نتبرگ یا ریحون یا زورق، میدونی همشون هم فیل نشدن. خب شدن، میدونی اینا شدن. من اینو قبول ندارم. به واسطه اشو نمیفهمم. سوی منظورم چیه؟ یعنی I don't get the واسطه نه من حرفتو میفهم، ولی قرار بود اکوسیستم بسازیم. یعنی ما رو گودویل این که ما رو اکوار بکنن، یعنی ما خیلی حساب میکردیم و این حرفت خیلی بیزنسی نیست، ولی خب ما خیلی حساب چون یعنی ما وارد به هر حال ما وقتی با سراوا اینا موقع دیل بستیم به یه استراتژی خیلی بزرگ فکر می‌کردیم. یعنی اینو به ما اصلا، یعنی نه که ما فکر می‌کردیم اینجوری که آقا الوپک میاد میشه آرم این، بعد این میره تو دل دیجیکالا، ما رو همین حساب کار کردیم دیگه. و نمیگم حالا اگه نشد چقدر نامردیم نشد، ولی میگم نچرالی می‌خواستیم هم چیزی بشه و اگه این شده بود فکر می‌کنم ایران یکم محشی‌تر بود، شاید الان یه کمپانی کمتر کوچیک‌تر بود. ایران البته اینم بگم واسه به این نتیجه رسیدم حتی اگر ما زنده مونده بودیم و اینا، حتی دور کرونا راحت کرده بودیم، با توجه به پولایی که الان دیگه پشت کمپانی ها هست، فوقش مثلا ما یه سال دیگه دوام آورده بودیم. یعنی آخه ایرانم جای سختیه برای موفق شدن. خیلی. یعنی ایران وقتی که ببینید مثلا سال 97 که من دیجیکالا شروع کردم دلار بود مثلا 3 و خورده ای، الان دلار شده. آسون نیستش موفق شدن تو ایران. تو اگه فرض کن تمام قولای سینرژی و همه چیزم انجام شده بود، تو اگه الان اون موقع مثلا چقدر حقوق دیولپر میدادی؟ الان یه چیز دیگه میدی، تازه دیولپره داره نگاه میکنه. من اگه برم نمیدونم آنلاین برای چه میدونم دلیوری هیرو کار کنم آنلاین، یعنی ریموتلی کار کنم، مثلا نت مثلا مای 5000 یورو میام تو آپارتمان من تو گوشه مثلا خیابون زفر من میتونم در بیارم. اصلا دیگه پارامترها عوض شده.
مدل این که چجوری بتونی از نیرو با چه اینسنتیوی آدما رو بتونی نگه داری پیش خودت. خیلی عوض شده. ولی باز برمیگردم به اون صحبت چیزمون. میخوام یه خورده میخوام از من به دیجیکالا ارقی دارم. خب I feel اولا ماینر شیرهولدر تو دیجیکالا و دیجیکالا اگر سینرژی با الوپیک پیدا نکرده، خب یا اگر اون کارو با الوپیک نکرده، اون یه کاری داره با گنجه میکنه. خب اگر با نمیدونم با یکی دیگه که قولش از یه جای دیگه در اومده بود، قولا داده شده بود. اگر با چیلیوری نکرده این کارو، الان نمیدونم داره با تیم دیجیفای آخه داره این مقصر کارو من فکر میکنه. می‌کنم به سینرژی به هر حال از نظر تکی که سینرژی بوده، یعنی از نظر که تکنولوژی ساخته شده دیولپ شده میتونن مرج بشن این کارو بکنن. من فکر کنم لانگ استوری شورت میگم، حالا من خودم هم اگه جای هر کسی بودم همین کارو میکردم دیگه. آها مثلا سعید و حمید جز منتورای من بودن، من آها میرفتم پیششون بله زمانی که داشتم ریونو لانچ بله میکردم، اونا به من کمک میکردن ام، استارتاپ لانچ بکنم. من فکر میکنم اتفاقی که افتاد این که چون ما سرمایه‌گذاری مشترک داشتیم و سرمایه‌گذارمون هم خوب کنده بودن از ما توی گرفتن سهام، موقعی که وقت مرج شدن رسید این عددا رو کپ تیبل هیچ وقت میک سنس نمیکرد. میک سنس نمیکرد برای الوپک که بره تو دل دیجیکالا، میک سنس نمیکرد برای ریون بره که تو ام. دل الوپک. یعنی این ساختار سهامداری‌ها، یعنی تکنولوژی رو ساختی، همه رو ساختی، این خب ساختاره هیچ وقت میک سنس نمیکرد. شایدم همینجور بود که تو میدونی. اینو تو بهتر از من میفهمیش. منظورم چیه؟ اینه که نالجت راجع به این موضوع خیلی اینتیمتر و نزدیکتره. شاید هم میک سنس نمیکرد، شاید هم انقدر امیدوار بودن به هوپفول بودن نسبت به سکند پلیرها و تشویق کرد. میدونی سکند پلیرهای موفق در ایران، حالا دنیا رو تو بهتر میتونی راجبش برای من بگی، سکند پلیر موفق تو ایران کیه که تونسته، میدونی، آره. تونسته فرست پلیر بشه؟ مثلا ریحون بود، چیلیوری بود، سنپ فود بود. خب الان سنپ فود هست، میدونی. تپسی تپسی هنوز یه یوزر بیس خوبی داره، ولی فاصلش زیاد. با اسنپ خیلی زیاده. بین شیپور و دیوار، شیپور سترانگ. خب بازی ایران 0-1. سکند پلیرها من ندیدم مثلا چقدر برای دیجیکالا رقیب اومد. با میلا اومد، نمیدونم مزندو اومد، یه چیز دیگه اومد، اسماشون یا پارسال تا اینجا هم یک کمپین تبلیغاتی تلویزیونیه. یعنی من چه خرجی کردن. بیلبوردت اصلا اسم اون کامپتیشنه یادم نمیاد. سخته. سکند اون ببین چه پولی داشت. کمپینای مثلا بین بازی پرسپولیس و استقلال میومد، مثلا 10 دقیقه یارو میومد تو تلویزیون حرف میزد. میدونی پولم داشت. آره آره. آسون نیست. من نمیدونم، شاید استراتژی این که شاید دیر جنبیدیم از آره. سراواها. میدونی چی میگم؟ از سراوا دیر جنبیدیم که توی اینوستمنت ها. وقتی already نمیدونم سنپ فود هست. البته اون موقع سنپ فود هم خیلی شلوول بود. قبلش اسمش چی بود؟ زود زود فود رو فود. خریدن آره خیلی فکر کنم در حد مثلا آره آره 15,000 آره دلار نه شاید میگم خیلی کم، خیلی 50 میلیون. ولی هست اون پسره الان سی او سنپ فود، همون آقاییه که خیلی هم آدم باهوشی، اسمش هم یادم میره. ولی میخوام بگم که شاید دیر جنبیدیم، شاید روشمون روش درستی نبود. یه چیزی که باز میتونم بگم راجع به اون موقع اینه که حقیقتش اینه سوال که بیشتر چیزها رو هم ما بلد نبودیم. نبودیم. میدونی ولی یعنی پروداکت ریحون خیلی باحال نبود. چرا؟ پروداکت ریحون خیلی باحال بود. ام، پروداکت دیجیکالا حالا بهت بگم اونقدرم باحال نبود. خب و یعنی پوشش میکردی، مثلا یه دونه پروموشن میخواستی بری مثلا 30,000 تا اوردر فوفیل کنی، یه دفعه
14 ساعت داون میشد. خب یه بارم شما یه چیز دیل نوشابه گذاشته بودی یادته؟ اها. یکی مثلا 500 نه تا با تخفیف 80% گذاشته بودیم، تمام پولا هم همونجا تمام شد اصلا. زیر بار سرورها واقعا داشتیم میبریدیم. و اتفاقا یه چیزی که خیلی دوست دارم باهات راجبش صحبت بکنم، اتفاقا یه اتفاقی که من هر از گاهی بهش میرسم، بعد به اونجا که میرسم دوباره بازی من از صفر شروع میشه و اونم قضیه اسکیل کردنه. یعنی من احساس میکنم چیزی که اتفاقی که برام افتاده خیلی خوب یاد گرفتم، چون خیلی زیاد کردمش. شروعه من شروع و استارت زدن و اون کارهای اولیه و تراکشن گرفتن و کمپانی رو بزرگ کردن و الی ایمپلویر رو گرفتن، اینقدر اینو دیگه هم خیلی حال میکنم باهاش، چون آها. خیلی داینامیکه. آها. یه نقدی که اصلا به سوال وارده اینطوریه که سوال دیگه خیلی تو پروداکت مونده، یعنی بعد آها. یواش یواش به سمت بیزینس. آها. میدونم همیشه تو بوردای من بحث این بوده که سوال تا کی مدیر عامل بمونه، تا کی آره. سی او بمونه، و هر موقع اون تصمیم رو گرفتن اون کمپانی فیل شده. یه بار میخوام برم تا تاش ببینم میشه شاید با روش خودم برم، چون من آدم موجهی برای مدیر عامل بودن نیستم. می‌دونی؟ ولی اختیار داری. ولی کلا به نظر من کمپانی مدلش اینه که اصلا یه مقداری بایسته، وگرنه کامیتی که خب میشه یه کمپانی اوریج، میدونی، یه نفر یکم بایستر هست و داره میره جلو اینا. ولی اون قسمتی که من احساس میکنم مثلا همیشه یه مقداری اون اسکیپ ولاسیتی به اصطلاح، یا اون سوراخی که باید ازش فرار بکنم، اون قسمت اسکیلینگ است. یعنی دیگه تو ساختی، تیم اولیه رو داری. البته یه چیزی هم یه فلسفه هم هست به اسم فاوندرز دیلما. میگن برای فاوندرها همیشه یه دیلمایی وجود داره در هر دو حالت. تو دو حالت باید بیشتر وجود نمیاد، یا کمپانیت موفق میشه و چون کمپانی موفق شده، کمپانی گنده شده، الان باید یه مدیر عامل خیلی با تجربه بیاد کمپانی رو ببره لول بعدی. اریک شمیت. آره، یه اریک شمیت باید بیاد، یا کمپانی فیل کرده، درست کار نکرده، دوباره باید یه مدیر عامل با تجربه. یعنی در هر دو حالت این فاوندر بنده خدا، اگر مثلا اولین بارش مثلا تو دور 20 و 30 خیلی کم داریم مدیر عامل فاوندرز، یعنی مثلا زاکربرگ و بیل گیتس و اینا تعدادشون خیلی کمه که فاوندر بودن و مدیر عامل هم بودن. و همیشه داستان درستش اینه که همیشه یه سری فاوندر است بعد مدیر عامل میارن و برای خیلی ها میک سنس میکنه. یعنی مثلا من خودم به این نتیجه رسیدم که من اصلا تایپم، نه که میتونم ادعا کنم شاید بتونم هندلش بکنم ولی اون کارو یه نفر دیگه بهتر من میتونه انجام بده و من میتونم یه کار دیگه رو بهتر انجام بدم. یعنی این شناختی بود که به خودم رسیدم. یعنی تو سر بحث ترایب وقتی من و محسن و سیاوش می‌خواستیم انتخاب مدیر عامل بکنیم، اصلا نو برینر بود. من که هم اول گفتم آقا من که نیستم، من جامو میدونم، من میخوام پروداکت باشم. محسن توی که منم میخوام اپریشن باشم، سیاوش هم گفت پس من میشم مدیر عامل، میخوام باشم. و خیلی جالب بود. یعنی اصلا اون چالنجی که همیشه اوایل کمپانی قبلی داری که یکم بی تجربه تری و همه یکم اینجوری که کی بشه ما اصلا اون بحثا رو نداشتیم. خیلی ویزدام تور همه میدونستن میخوان چیکار بکنن. ولی به اسکیلی که میرسیم، یعنی میخواید دیگه مثلا الان مثلا تو ترایب ما یه همچین حالتی هستیم که الان کمپانی دیگه ما 55 نفریم و الان داریم ساختار تیممون رو داریم درست میکنیم و الان ما کلی چالش مثلا داریم. مثلا یه کمپانی هم ریموت شده و اصلا نمیدونیم الان مثلا کمپانی که 50 نفره و مثلا تعداد پروداکت های ترایب هم خیلی زیاده. یعنی ام وی پی ما واقعا کاکپیت هواپیما داریم میسازیم. یعنی برای اینکه این هواپیما بلند بشه، یعنی سیستم برق رسانی، سیستم نمیدونم سوخت رسانی، سیستم مثلا اتوپایلوت، همینا رو باید بسازیم تا بگیم یه ام وی پی داریم که میتونه بلند شه رو زمین. و الان یکی از چالنجامون این درست کردن تیماست. یعنی اسکواد بیسد ما باید بریم، تخصص بیس باید بریم، مثلا بگیم تیم فرانت اند، تیم بک اند، باید بگیم اسکواد 1، اسکواد 2، باید بگیم مثلا تیم A، تیم B. و یه مقداری این چالنجر رو ما الان خیلی زیاد داریم و یه چیزی که هیچ وقت دیده نمیشه و هیچ وقت هم فرض نمیشه، همون داستان اسکیل زیر ساخت هم هست. یعنی تو وقتی داری فکر میکنی مثلا من الان میام یه کمپین ران میکنم، تو همیشه فیچری همه چی نگاه میکنی. من اولین فیچر رو میذارم، بعد این فیچر رو میذارم، هیچ وقت نگاه نمیکنی داش من مثلا یکی از مشکلات ریحون و کلکلش با مثلا با همش سوال اینجوری داداش یه دقیقه وای میسی من زیر ساختمو درست کنم. من الان من میخوای اوردر بزنم، منم میتونم برات اوردر بزنم، کمپین مارکتینگ ران میکنم، ولی شاید 1000 تا اوردر رو نتونم هندل بکنم. اصلا اوردرام منوال تلفنی دارم اوردرامو هندل میکنم. این تو دیجیکالا و چند بارم و یکی از آرگومنت ها این بود که اشکال نداره، یعنی همه میدونستم، میگفتم بذار بری زیر فشار کمرت هم خم میشه ولی پاشی یکم بلندتر پا شدی. آره علی آقا نمیشه، میدونی بس پلتفرم نمیتونی بلند کنی رو دوشت،
میدونی یک چیزایی رو میشه رو دوش بلند کرد. ولی آخه جالبه که اینو میگی، چون برای من من همیشه مشکل ترین کار برای من شروعه. یعنی هی دور خودم میزنم، ولی اتفاقا توی تجربه ای که تو این چند سال آخر داشتم، تو این 3-4 سال آخر، 4 سال خورده تو دیجیکالا داشتم، تجربه سکیل کردنه. یکی اینکه بیایم ببینیم آقا پلتفرم رو اصلا میخوای یه بیسیک ریکوایرمنت برای پلتفرمت بدی. میدونی پلتفرم و تو وقتی میدونی که قراره این میلیون یا این همه ترانزکشن پر سکند استفاده بشه، تو میای میگی آقا من میگم خیلی چیز تکنیکال میگی من بیشتر از 2% رید از دیتابیس هم نداشته باشم. یعنی چی؟ یعنی بقیه ریدم از مثلا از کش هم باشه، از CDN هم باشه etc. خب مثلا این راجع این فکر میکنی که مثلا من رو چی میتونم فشار بیارم؟ رو کش yes، رو CDN yes، رو دیتابیس no. بر اساس چند تا اصل ساده شروع میکنی این پلتفرم رو ساختن. مثلا باز مثلا ریسپانس تایم از این کمتر، از این بیشتر نمیتونه باشه هیچ صفحه ای. تعریفم میکنی قشنگ متریکا کارو. اما سکیل کردن تیم درست کردن. ببین هر لوکلی، هر جایی که هستی یه فرق خواهد کرد، ولی تو باید بتونی ترایب، بتونه دیجیکالا، بتونه هر چی که هست به عنوان یه معروف بشه as an accelerant to people's careers. خب باید یه دلیلی داشته باشه که نفر از اول کنکور سال 97 الان تو تیم دیتای دیجیکالا داره کار میکنه. خب why؟ میدونی چرا بیاد دیجیکالا نره، ستون نره، نمیدونم کافه بازار نره؟ باید یه دلیل قانع کننده ای برای اون داشته باشی. و من چیزی که داشتم اینه که من اولین کاری که کردم تاپ لیر، یعنی لیری که به من گزارش میده، super high level of trust و high level of latitude بهشون دادم. این داستان سکیل هم چیز سختی نیست دادی سهیلا. بهش یا پیدا کردی؟ خیلی سوال مهمی برای من الان. یعنی من تو استیجی هستم که دوست دارم این کارو بکنم. یعنی منم یه فازی که ما اول ترایب گرفتیم اینطوری بود که شروع کردیم یه سری آدم هایر کردن، بعد فاز اینطوری که همه رو دلیگیت میکنیم، فولی تراست میکنیم، ماکرو آها، منیج نه نمیکنیم. الکی نمیتونی تراست کنی. این تراست اند شد برات. ارن شد، آره. یا تو میری یه نفر رو هایر میکنی، خب تش رو همونجا در میاری، میدونی تجربه اون طرف رو نگاه میکنی، میای میگی okay this person is کسی که من بهش میتونم تراست کنم که آقا انجینیرینگ در بست، دیوابس در بست، تحویل این. ولی دیجیکالا میتونه الان این کارو بکنه. من الان تو ترایب. دیجیکالا آخه اینجوری نبود. نه میدونم، ببین قبول نگاه دارم. کن، گوش کن ببین چی میگم. دیجیکالا سال 96، خب اولین چویس ایمپلویمنت یه آدم تکی نبود. this is a big deal خب حالا من نمیدونم، من نمیخوام یه تیم قدیمی که دوستا و رفیقای خودم بودم و دیس بکنم، نه. ولی اون موقع ما مثلا چیف مثل دیگه فنی ترین، تخصصی ترین کسی که داشتیم یه آقای مثلا 40 ساله ای بودش که مثلا در 15 سال قبل علم و صنعت فارغ التحصیل شده بود. الان یعنی الان آدمایی اینو تونستیم برگردونیمش. خب با چی تونستی برگردونیش؟ که بگی آقا this is a place where you can learn shit. خب you can learn e-commerce, you can learn technology, you can learn scale. scale چی؟ scale تکنولوژی. خب سکیل تکنیکال یاد میگیری. کجا میخوای؟ تو ایران؟ تو ایران نه، اصلا تو دنیا کجا آره. میخوای یاد بگیری؟ تو اصلا نشستی تو ترایب یا هر جای دیگه نشستی، یه دونه کریدیت کارت میزنی AWS تو اونجاست، کلیک میکنی دیتا پلتفرمتون، دیتا پایپلاینت آماده است. خب کلیک میکنی، میبینی این چیزها رو ما همه رو مجبور شدیم بسازیم.
و این یه لرنینگ اساسیه و اینو بتونی به آدما بدی، especially تو زمان لرنینگشون. زمان لرنینگ یعنی چی؟ you come out of school، خب، و you're not married with children، زن و بچه نداری هنوز. اگه زن و بچه که بیاد دیگه لرنینگ از فازش در میای، میری تو فاز استفاده کردن از لرنینگی که داشتم. اینو بتونی قول بدی، میتونی آدمایی رو پیدا کنی که تراست داری بهشون، برای اینکه یا از تو همون ساکسشن پلن هایی در اومده که همون آدمای اولت داشتن، یا نشون دادن، پای کار بودن نشون دادن. به نظرم خیلی مهمه که تالنت قوی رو بشه جذب کرد. بعد یه چیز دیگه اسکیل اینه که تو به عنوان پروداکت لید، به عنوان تک لید، به عنوان سی تی او، تو شغل اصلیت اینه که کیدنس دلیوری رو، از غیر از حالا استیک هولدر منیجمنت که اون یه داستان جالبه، کیدنس دلیوری رو مرتب نگه داری. یعنی به قول یکی، تو یه درامی هست یا بیتینگ the drums، خب، برای یه تیم. حالا میخوای سکیلش کنی، میخوای سپین آف کنی، میخوای سکوادهای مختلف داشته باشی، تو اول با یکی تو 4 ماه، تو 5 ماه یه دونه مثلا فکر کن پروداکت ریحون رو در میاری، بوم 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 میزنی، به موفقیت میرسی. بعد حالا تو بوم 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 تو داری برای 5 تا پروداکت میزنی، برای 5 تا MVP میزنی. چیز نبود، کار آسونی نیست یاد گرفتن اسکیل، ولی فکر میکنم که نه، باید این پروپوزیشن اکسلرنت بودن به ما خیلی کمک کرد که اینجا میای A تا Z ای کامرس رو یاد میگیری، اینجا میای سکیل یاد میگیری. بابا مثلا 600,000 تا کانکارنت یوزر رو هندل کردن پیس اف کیک نیست. کم حرفی نیست. اون سال آبانی که اینترنت قطع شده بود، تمام ایران رو دیجیکالا بودن همش. اون خیلی زمان جالبی بود که تو ایران نبودی. تو الان مثلا بهت بگم برو ابر آروان، چیکار میکنی؟ کرومو باز میکنی، میزنی ابر آروان دیگه، بره ابر آروان رو کروم نبود، منظورم اینه که گوگل نبود، تو چند تا سایت رو حفظ بودی، خب، میزدی و دیجیکالا دات کام یکی بود، همش ما سی پی یو اینجا، نمیدونم، کشمون همش در حال افتادن بود به خاطر اینکه تمام آدما اونجا بودن. شما این کارهای زیر ساخت و اینا رو الان در حوزه تو خود دیجیکالا هندل میشه یا مثلا از یه ترد پارتی مثل همین ابروان اینا استفاده نمی‌کنی؟ ببین ما از چند تا ترد پارتی استفاده میکنیم، ولی فکر کنم 90% کار زیر ساختیمون رو خودمون انجام میدیم. یعنی چی؟ یعنی اینکه اصلا برای ابر مثلا سی دی ان خودمونه، یه کلاود خودمون هم درست کردیم به اسم دیجی کلاود. برای عکسامون داریم از یه کلاود خارجی استفاده میکنیم، تنها کلاود خارجی که میتونستیم، اونم به خاطر اینکه کارهای ریسایزینگ و داینامیک IMGX نیست؟ حتی اون فکر کنم به نه ایران بابا، سرویس نه نمیده. علی کلاوده. خیلی چیز نیست، خیلی اونقدر. و برای ویدیوهامون، خب، ویدیوهایی که کجا میبینی؟ توی پروداکت ریویو ها میبینی، داریم از ابر آروان استفاده میکنیم. that's it. ولی دیتابیس هامون، نمیدونم، سرورامون، همه چیز خودمون درست میکنه، ناچاریم. آره. نداریم. من از خودم بود از سیتیون دگمه رو میداشتم میزدم، یا با SAP یه قرارداد میبستم، کانسالتنت SAP میآوردم تو ورهاوس هم میشوندم، مثلا بیان سیستم رو آپتیمایز بکنن و بهتر بکنن و از این کارا بکنن. ولی نیست دیگه، یعنی باید خودت بکنی. این بحث دو تا بحث رو واقعا نمیخوام ولت کنم، به خاطر اینکه
گیر آوردم و بهترین آدمی هست که میتونم بهش اکسس پیدا بکنم و ازش بپرسم. این یکی همین بحث تیم بیلدینگ هست، هم که بحث همین استراکچر تیم پروداکت و چالش فعلی منم الان هست. بحث اولم راجع به همین داستان، چون اصلا میگن کلا فاوندرام they are glorified recruiters، یعنی همین داستان که بهترین کاری که یک فاوندر میتونه بکنه یا تمام مدیر میتونه هایر کردن آدمای خوب است. خب بحث اولم قبل از اینکه برسیم به اون آدما اینطوری که اولا اصلا استراکچر هایراکی تیم پروداکت دیجی کالا چطوریه. یعنی الان مثلا ما سوئیل مقدم رو بالا داریم، بعد زیر سوئیل مقدم اون هایراکی ارگانایزیشن چارتش چطوریه. من چون همین الان خودم این چالش رو دارم، یعنی هی هم نمونه های مختلف ارگانایزیشن چارت رو نگاه میکنم ولی هر کدومش یه جور در نمیاد. هایرارکی الان میتونم میگم بهت که چیه تو تو تک دیجی کالا، اما این خیلی به چیز ربط داره سوئیل، به who do you have، میدونی، به اینکه کیو داری که چی کار باهاش بکنی. به جایی که برعکس بری یه سری آدم ورده بزنی غلط، پوزیشن رو بس کن با آدم درست. ما الان من سی تی او ام، بعد وی پی انجینیرینگ، وی پی پروداکت، وی پی دایرکتور بیگ دیتا، دایرکتور و زیرساخت و انترپرایز بی آی رول اپ میکنه به من. خب پس تو مستقیم فقط با وی پی حرف میزنی؟ آره، ولی اینجوری نیست. میدونیم اتفاقا بهت بگم که یه مدتی اینجوری شده بود، یعنی مدت کرونا و ریموت و اینا آدم دور میشه. الان اتفاقا خیلی میرم، میدونی اونا کار خودشونو میکنن و یه ویکلی داریم به اسم هدز آف تک، نمیدونم همه جمع میشیم راجع به موضوعات مختلف مفصل بحث میکنیم و 2-3 ساعت تو سر هم دیگه میزنیم. اما الان که کرونا قطع شده، ریموت ورکینگ قطع شده و البته ریموت ما میذاریم باشه، یعنی anybody can stay at home and work، ولی خیلی خیلی راه بهتره وقتی که میتونی با مستقیم با انجینیره، با پروداکت منیجر صحبت بکنی. و فکر میکنم که جنس لیدرشپ من، باز اینکه چرا این مدلی مثلا چرا یه سی پی او نداریم، یه دونه مثلا سی آی او نداری، یه دونه سی دی ای او نداری، اینجوری، این به خاطر جنس لیدرشپ منه. یعنی اینکه من خیلی خوب شنیدم راجبت، شنیدم کاری که سوئیل خیلی خوب میکنه اینه که آدما رو خوب میشناسه، میدونه خوب کجا بذاره آدما رو. آره اشتباه میکنم ولی چیز میدم، خیلی خیلی لاتیتیود میدم، خیلی اجازه میدم که چیزی که تو آدما خیلی مهمه سنس اف اونرشیپه. یعنی اینکه میدونی رأی گردن طرف به خاطر مثلا ریکامندیشن دیجیکالا بزنه بیرون، میدونی بهش این خیلی خوبه و تیم ما این تیم اینجوریه. یعنی تو بیای بگی که نمیدونم این ریکامندیشنتون چرا کجه، چرا بالا چشت ابروه، طرف چیز میشه، میدونی برانگیخته میشه، لغتش نمیدونم چیه، فایرد اپ میشه که بتونه بره اون کاره رو انجام بده، بهترش بکنه. خب این کالچر، من همه اینا رو من بدون چالش موقعی که ریحون بودیم این کالچر رو داشتیم چون تو کمپانی تو آفیس بود. الان که ما ریموت شدیم احساس میکنم یکم همه چی پروسسایز تره، یعنی دیگه نمیتونی مثلا یه همچین جوی رو تو توی آفیس بسازی. یعنی مثلا همه یکی پشت کامپیوتر نشستن ریموتن، اصلا من این حس اونرشیپ رو نمیتونم الان درست بکنم. یعنی حالا نمیدونم این آیا سافت یا اینو میشه یه جورایی روی پروسس اووردش. یعنی آیا شما مثلا کانسپتی به اسم دی آر آی داریم، مثلا دایرکت ریسپانسیبل ایندیویدوال، که آقا ریکامندیشن انجین مسئولش تویی؟ بله حالا اسمش خوب شد اسم دی آر آی رو از تو یاد گرفتم. آره داریم، یعنی یه نفر هستش که he's the search guy، یکی دیگه هست she's the fashion product، خب یکی دیگه هست، ببین یه لیبل دارن آدم. اینو definitely داریم. این میدونم ما پرفورمنس ریویو میکنی بعد اینا رو، یعنی داری تو یعنی اصلا تو میکنی یا کسی دیگه؟ نه من پرفورمنس ریویو رو خود چیزا میکنم، وی پی ها انجام میدن و استبلیش کردن مریتوکراسی هم چیز مهمیه که کار خیلی سختی. حالا
یه روز دیگه میتونیم آره. تمام و بشیم ری دالیو یه مدل خوب برای این پیدا کرده. کی پیدا کرده؟ ری دالیو ری همین. دالیو رو میشناسم. آره برای تو کمپانی، برای اینکه همین کارو بتونی بکنی که بایس نشی، یه دات ووتینگ به وجود آورده که مثلا من تو نظر میدیم، همه کسایی که دارن به نظر گوش میکنن نظر میدن که ببینن تو چقدر اگریبل بودی، من چقدر اگریبل حتی بودم. تو میتینگاشون هم مثل اینکه همه آره در دیوایس جا دارن. دیوایس دارن و چیز. اونم کار عجیبیه، یعنی که همه جا دوربین داره که تو هر ریکوردینگ هر چیزی رو میتونی میخوان به سافت اسکیل خیلی چیزش نکنن، یعنی میخوان همه چی به چانس نباشه، بتونن یه مدل میتینگی پیدا بکنن که رپیتبل باشه. بله بله. پرفورمنس ریویو انجام میشه، اسسمنت ها فیرلی به نظر خودم انجام میشه. توی حالا مدل چیزمون هم چیز عجیب غریبی نیستش. مدل کار کردنمون، مدل پروداکت درست کردنمون، چند تا ترایب داریم. یه ترایب کامرشال داریم، یه ترایب کامرس، ببخشید، یه ترایب شاپینگ داریم، یه ترایب آپریشنز داریم. توی اینا بریک داون میشه به مثلا تو کامرشال به کانتنت، به کامرشال اکسپریانس یا سلر اکسپریانس با چند تا پروداکت دیگه شکسته میشه. تو شاپینگ به شاپینگ مارکتینگ و شاپینگ آپریشنز که خودش هر کدوم اینا یه پروداکت منیجر داره. و تیماتون کاملا ایندیپندنتن، یعنی بک اند دارن، فرانت اند دارن. میدونی بعضی وقت ما یکی از مشکلاتمون، حالا راجع میرم حرف میزنم برای اینکه فکرم چیزایی بشه که جالب باشه، خب کمبود انجینیرینگ تالنته. یعنی انجینیرینگ تالنت سینیر خیلی کمه. انجینیرینگ تالنت های جونیوری هم که میان پیش تو دیجیکالا سوپر اسمارتن، چیز یاد میگیرن پامیشن میرن. آیا ددیکیتد ریسورس برای تمام سکوادامون، تمام بیزنس لاینامون از لحاظ انجینیرینگ داریم؟ نه متاسفانه هنوز نه، ولی that's the goal. میدونی آخرش میخوایم، آخرش هم نه آخره مثلا 10 سال دیگه، آخره مثلا 6 ماه دیگه میخوایم تو هر سکوادی تو ددیکیتد ریسورس خودتو داشته باشی. الان نداریم ولی باید داشته باشه. پس بیشتر فکر کنم تیم فرانت اند، تیم بک اند، چپتر عین اسپاتیفای. آره میتریکس خب استوری. یعنی اینکه از این ور ما چپتر فرانت داریم، چپتر بک داریم، چپتر کوالیتی کنترل داریم، کیو ای انجینیرینگ داریم، چپتر موبایل داریم، از این ورم ورتیکال شاپینگ، ورتیکال چه میدونم مگنت، ورتیکال اینباوند، اوتباوند، فولفیلمنت، دلیوری، اتسترا. بعد از توی اینا ما میخوایم بعضی وقتا یه چیزایی هم سپین آف میکنیم، یا آقا لاجیستیک دیجیکالا بره بشه بیزنس خودش، یه تیمی داشته باشیم فرست مایل، لاست مایل، مید مایل، دراپ شیپمنت، همه این کارا رو انجام بده، تک خودش هم داشته باشه، اصلا بیاد با یه SLA با ما قرار بذاره. این مدلی هم که باید سکواد بندی باشه که بتونه سپین آف بشه به ایندیپندنت سلف سروینگ تیم. سلف سروینگ به معنای خوبش البته. ریشیوتون چی؟ مثلا ریشیو مثلا پروداکت دیزاین به انجینیر، ریشیو فرانت اند به بک اند، اینا سوالایی که ما الان خوردیم بهش و هم اصلا به قول تو کاستم همش نمیتونی بری کپی کنی. فقط میخوام ببینم مال دیجیکالا چطوریه توی اون اسکیل. این چیه ریشیومون؟ اگه میدونیم سرجم بگم، ما مثلا 100 نفر پروداکتی داریم، خب 100 نفرم انجینیرینگ داریم. نه بابا در این حد مساوی، یعنی آلموست. آره ولی اینجوری نیستش که تو هر تیمی مساوی باشه. خب یعنی اینکه از این 100 نفر انجینیرینگ مثلا یه سری دارن رو پلتفرم کار میکنن، یعنی کارشون مثلا ایمپروومنت و ریارکیتکچر و ریفکچر پلتفرم، یعنی اونا خیلی وقتی نمیذارن. مساوی نیستش، نه. ما الان تو یعنی ترایب که 20 به 2 20 تا انجینیر، 2 تا پروداکت دیزاین. چه خوش به حالتون. خوش به حال. من که خودم همش میخوام پروداکت دیزاینر داشته باشم، چون من یکی از آرگومنت ها اینه که اگر اون پروداکت دیزاینر خیلی ویل دیزاین کرده باشه، و حالا پروداکت دیزاین نه معنی کسی که یو آی یو ایکس میکنه، تمام اچ کیس ها رو در آورده باشه، قسمت انجینیرینگش خیلی طول نمیکشه. ولی تیمایی که خیلی انجینیر زیاد میگیرن به خاطر اینکه میخوان سریع بسازن، بعد
توی پروسس میخوان ایتریت بکنن در بیاد. و من آرگومنت اولم اینطوری که خب تو اون آرگومنت توی کیسی که من پیشنهاد میکنم خیلی سریع‌تره. اون کیس فکر میکنی چون ورودت به بازار سریع‌تره، ولی تو بیشتر داری وقت میذاری فیکس بکنی. من ممکنه یه تایم بیشتری بردارم یه مقداری بهتر پردیکت بکنم مشکل رو همون اول فیکس بکنم. یعنی من آرگومنتم اینه که اون یکی زودتر تو وارد مارکت میشی ولی 3 ماه طول میکشه فیکس بکنی، این یکی شاید 4 ماه طول بکشه وارد مارکت بشی ولی تقریبا 4 ماه و نیم وقت گذاشتی براش. یه همچین آرگومنتی دارم. یعنی من خودم ولیو، یعنی احساس کنم نمیدونم چرا همیشه باید ریشو انجینیر اینقدر بالاتر باشه، چون انجینیر معمولا دارن یه کاری میکنن که تو خیلی تنجبل نیست. یه زیرساخت دیوآپس مثلا داره یه کارایی میکنه که نمیدونی پشت صحنه دارن یه سری کارا رو انجام میدن که ای کاش یه مقداری ترانسپرنسی این که مثلا اسپیدو داری ایمپروو میکنی یعنی چی، میدونی این که مثلا این مشکلا رو من خیلی همش، یعنی یه سری انجینیر داری که واقعا نمیدونی چیکار دارن میکنن. من نمیدونم حالا از الان هد اف انجینیر ما بپرسی اینجوری که داداش این چه حرفی میزنی، معلومه که میدونی چیکار دارن میکنن. من به عنوان سی پی او نمیدونم. ما مشکلمون تو کم بودن انجینیر اینه که dedicated resource داشته باشیم راستش. بیشتر تا اینکه ریشیو درست باشه. نه یعنی توی فولفیلمنتمون ما شاید مثلا 3 تا سافتور انجینیر داریم، 6 تا پروداکت داریم. یه دونه پروداکت منیجر داریم، یه دونه ما 2 نفر یه APM اینباوند داریم با یه پروداکت انالیست اینباوند، یه APM اوتباوند داریم و یه پروداکت انالیست اوتباوند مثلا دارم میگم. خب ولی 2 نفر انجینیر دارن این کار رو انجام دارن کدشو میزنن. البته خب ما یه تیم جدای AI داریم که سرچ و ریکامندیشن انجام میده، یه تیم جدای دیوآپس داریم که اون کارا رو هم دارن انجام میدن. این going in the future به نظر من دیتا ساینتیست باید تو سکوادا باشن، تو بیزنس لاین ها و سکوادا باشن، دیوآپس هم همینجور. چون که شاید مثلا توی پروداکتی داشته باشی که مثلا با جاوا نوشته باشیش، با استک کنونیمون نباشه. تو اونجا میخوای بتونی که چیکار کنی؟ بتونی که یه دیوآپس متخصص جاوا داشته باشی. بعد شما رولی به اسم CPO دارین، چیف پروداکت آفیسر، VP of پروداکت داریم. VP of پروداکت هم میشناسی اتفاقا، ندا گلشن. جدی؟ آره من و ندا الان 9 ساله داریم با هم کار میکنیم. چیز نیست، ندا technically report to میه خب، ولی حتی شاید بگم عملا باسه. میدونی ندا خیلی خیلی کامبینیشن خوبی هستیم. یعنی ندا اون چیزی که به تو گفتم من تو شروع خوب نیستم، ندا تو شروع خیلی خوبه، ارگانایزیشن سکیل بالایی داره. من توی اون قسمت های چه میدونم سافت اسکیلی و لیدرشیپ چیزی شاید یه ذره نتورکینگ اینجور چیزا شاید یه ذره بهتر باشم. ولی ندا دلیلم داشتش که ندا سی پی او نداشتیم. ما اولین تسکی که داشتیم، من اولین تسکی که داشتم دیجیکالا که اومدم ریبیلد پلتفرم بود در این شورت سپن آف تایم. یعنی تو 9 ماه بعد تمام پلتفرم رو عوض میکردم و اون موقع ما یه کوهیژن خیلی خیلی بالایی لازم داشتیم که اونجا میک سنس میکرد که یه وی پی اف پروداکت داشته باشیم، یه وی پی اف انجینیرینگ درجه 1 داشتیم. یعنی خیلی خیلی تایتلی داشتیم با هم دیگه کار میکردیم برای یه هدف. این پلتفرم آن اسکیلبل بعد میدونی اون چیزی که جلوی اسکیلمونه داره میگیره رو بندازیم دور، خب دیتاشو برداریم بیاریم توی پلتفرمی که دیگه خدایی بتونه اسکیل بکنه. پلتفرم خیلی مهمه. خیلی مهمه که تو پلتفرمتو جوری بسازی که اسکیلبل باشه. این به اصطلاح یه اج 2 سر بهش میگن، چی میگن اصطلاحش؟ یه لبه یه دو که سر نمیدونم حالا این چوب 2 سرگویی بهش میگن. خب
که آخه ممکن آخه یه داستان دیگه هم که داریم اینه که تو ممکنه زود یعنی یه سری بیزنس‌ها شروع میشن از همون اول نگرانی اسکیل دارن، اصلا از اون ور اصلا میپاشه. اونا داستان خاص خودشونو دارن. نه، به باحال‌ترین مدل در واقع اینه که به نظر من یه کوفاندر تک خوب داشته باشی. تکا، میدونی منظورم اینه که بفهمه که میدونی اصلا موفقیت کافه بازار الان نیست دیگه. رضا محمدی توی کافه باری به نظر من یه پای اصلیش رضا محمدی بود. میدونی حسامم حسام یه چیزی هم قبلا داشتیم میگفتیم مثلا توی کافه بازار میرم تو مثلا حسام خیلی از بیرون به نظر میاد که اگزیکیتیو دیسیژن میکینگ بالایی داره. میگه آقا میخوام فکر کنم مثلا راجب چیلی وری زودتر it's gonna happen. میدونی اشتباه هم زیاد میکنه ها، میدونی چیزایی مثل رسید و مسید و اینجور چیزا هم داشتن، اما it's good to be able to have someone who can take executive decisions خیلی سریع. و چی داشتم میگم، آره بعضیا خیلی زود اسکیل میکنن، بعضیا پروداکت رو میبرن جلو تا میرسن به جایی که او شت من الان میخوام برم توی بیزنس مدل دیگه مثل دیجیکالا. دیجیکالا دیجیکالا پیور ریتیل بود. pure retail. Well, that's one thing. حالا میخوای مارکت پلیس بشی. الان دیجیکالا مثلا 200,000 تا سلر داره. 200 فکرشو بکن، 200,000 تا سلر. people are making a living به خاطر. حالا چجوری من 200,000 تا سلر رو بیارم توی پلتفرم؟ حالا سلرها میخوان، تو میخوای این ماگو بفروشی، منم میخوام این ماگو بفروشم، میخوایم هی اون بای باکس رو بگیریم. تو قیمت عوض میکنی، من قیمت عوض میکنم. دفعه میبینی مثلا تو یک ماه 7 میلیارد رکورد قیمت عوض شد. عوض که نشد، ما هیچی عوض میکنیم. رکورد. این اینو سکیل کردنش، اد کردن مدل مارکت پلیس، میای میبینی آقا این پلتفرمی که دارم 7 میلیارد رکورد که سهله. خب میکس ایبی و آمازون و جدیدن یکم هم شاپیفای توش. آره اینو چی کار کنم که میدونی اون موقع باید پلتفرم تو عوض بکنی. کجا بودم؟ حالا پلتفرمت هم یه جوری عوض میکنی که بیزنس مدل های جدید رو، مثلا اون موقع تا هر چقدر الوپیک میمد در خونه مامان میدونم بیان تو رو خدا ما نمیتونستیم. میدونی همین الانش هم به زور میتونیم ما استیکه ما رو بکن اینجا، ای پی آی ما رو اینجا استفاده. نمیتونستیم، میفهمی؟ تکنیکالی نمیتونستیم. باید اول میرفتیم کورمون رو درست میکردیم، پلتفرم رو درست پلتفرم رو جوری کنیم که بتونیم بیزنس مثلا بتونیم مالتی فولفیلمنتش بکنیم که بتونیم سوپرمارکت داشته باشیم، بتونیم FMCG داشته باشیم، بتونیم نمیدونم ورتیکال فشن داشته باشیم، یا بتونیم مثل الان ما یه بیزنس سی تو سی داریم. خب بتونیم این کارا رو بکنیم. باید بتونید درست طراحیش بکنی که بشه این کار رو کرد. الان سوال مقدم دیلی بیسیس مثلا آن دیلی بیسیس چیکار می‌کنی؟ مثلا یه روز تو برای من توضیح میدی؟ من این سوالا رو دوباره برای خودم دارم میپرسم. یعنی من خودم الان دارم میپرسم که مثلا من چقدر باید با دیتیل اورینتد باشم، چقدر دیگه اصلا باید های لول دیسیژن میک بکنی. فرق میکنه. من فکر میکنم که من این 4 سال دیجیکالا چون پلتفرم از نو درست کردیم، چون تیممون رو از نو درست کردیم، از این 400 نفری که الان تو تیم تک دیجیکالان اصلا 15 نفرشون قبل از سال 97 بودن، چون تیممون رو از نو درست کردیم. فکر میکنم که مثل یه ستار تک دیجیکالا ریبرندش کردیم. number one place to work for engineers, number one place to work for product managers. خب چویس سخت. اینو این جرنی من میتونم بگم روزام فرق میکنه. اون موقع روزهای من بسیار طولانی، بسیار پیگیر، بسیار میدونی در حال ارگنایز کردن و ارکستریت کردن این که ما چجوری میخوایم اینو مایگریت کنیم. یه شب میخوایم اینو خاموش کنیم، اونو روشن کنیم فرداش. خب از اونجا رسید با اینوالومنت خیلی خیلی زیاد. بعد یه مقدار زیادی کار من الان شده
هی این موضوع دیتیل بودن هی کمتر میشه، آدمای دیگه ایمپاور میشن، پروگرام منیجر ایمپاور میشه، پروداکت منیجر ایمپاور میشه، انجینیرینگ لید ایمپاور میشه، شروع میکنی کم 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 خیالت راحت شدن، بعد شروع میکنی فکر کردن که آقا من میخوام این چیزا رو یه جوری سر جاش بذارم که میدونی وابسته به آدم ها نباشه. سهیل رفت، ندا رفت، نمیدونم علی رضا رفت، هر کی رفت، علی رفت، whoever رفت، یک فرایندی باشه که بتونه خیلی خیلی لوس به نظر میاد آیا فرایند. نه میفهمم. پس یعنی پس شما برای هر چون این اول حرف اولت هم بود، پس کریر پس دارن آدم‌ها، یعنی یارو کسی که میاد الان به عنوان یه انجینیر اونجا هایر میشه میدونه سال دومش اینه، سال چهارمش، یعنی میدونه که قراره تو 10 سال چه اتفاقی براش بیفته. 10 سال آره خیلیه. که ممکنه دیجیکال هم نباشه، همیشه نه این بحث مثلا بوده. دیجیکالا، نمیدونم دیجیکالا هیچ کس همیشه نیست، یعنی ولی 10 سال برای جوون مثلا 22-23 ساله خیلی نمیدونم تو چند سالته، ولی 10 سال دیگه منم من نمیتونم 33 راجع به سالمه نه ولی منظورم کریر پث دارم. پس یعنی آره. کسی که میاد میدونه که مثلا تو 5 ماه تو 6 ماه میتونه لدرا رو بره بالا. ل... و کار این کریر پث نوشتن هم کار کیه؟ کار اچ آر؟ کار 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 تکه. یعنی این که ما الان تو مثلا میگم مثل یه شرکتی، ما اچ آر بچه های تیم سی اچ آر مونن، ولی تیم اچ آر بی پی ما مثلا 10 نفرن الان. خب این 10 نفر دارن که این چیز رو دارن تویک میکنن، این پروسس ها رو تویک میکنن، پروسس ریکروتمنت رو چجوری آدم خوب بیاریم، چه جور ایونت هایی برگزار بکنیم که آدما بیان جذب ما باشن، چه ارتباطاتی باید ایجاد بکنیم. از من الان با دانشگاه ها ارتباط دارم، من مثلا تا قبل از کرونا حتی توی مثلا دانشگاه تهران میرفتم، حرف میزدم، تیماشون رو میدیدم. این کارا رو این تیم اچ آر خودمون مثلا تویک داره میکنه، ولی مثلا باز داخل تیمای مختلفمون، مثلا داخل تیم مهندسیمون یا انجینیرینگمون چی میگیم بهش، میگیم انجینیرینگ منیجمنت تیم داریم که یه آقایی مثلا یه فرزان یه قبلا سی تی او دانرو بوده، میدونی میشینه اونجا با یه تیم پراجکت منیجمنت و اینا برای آنبوردینگ آدما. تو میای استخدام دیجیکالا میشی، پراببلی زبون برنامه نویسی ما رو هم بلد نیستی، خیلی امروزی نیست زبان برنامه نویسی ما، خیلی سکسی نیست. یا شروع میکنی اونو یاد بگیری، ببینیم کجا جا بگیری، تو کدوم سکواد بری، چجوری آنبوردت بکنیم. یه تیکه تیکه، ولی فکر تیم انجینیرینگ منیجمنت داشتن راستش ایده من نبود. خب از توی یه نیازی هی دیدیم آقا ما داریم تلنت جوونه بدون تجربه داریم وارد میکنیم، یه سوپر سمارت، ولی طرف مثلا قدرت خونده. خب how are you gonna use this person, how are you gonna use her. خب آنبورد شدنش میدیم طول میکشه. این از تو خود تیم انجینیرینگ در اومد. یه ذره الان روزهای الان من یه مقدار زیادی فکر میکنم کوچینگه، یعنی اینکه من میشینم با آدمای مختلف، کسی که قراره پروموت بشه برای آیندهش کوچش میکنم، یا اینکه کلا فکر میکنم مثلا 5 نفر رو پیدا میکنم میگم این 5 نفر رو من میخوام 3 ماه کوچ بکنم از تیم خودم. یه مقدار زیادی یه قسمتیش که اکسایتینگ نیست توی استیرکو نشستن و توی نمیدونم برد این نشستن و برد اون نشستن، که بعضیاش اکسایتینگه ها مثلا، ولی بعضیاش not so exciting. ولی بهترین چیزش به نظر من اینه که وقتی که شروع میکنی نیروهای بچه های قوی رو شناسایی کردن و اونا رو جمع میکنی، من بگم ایناش خیلی اکسایتینگ. هنوز من یه چشمم به بازاره ببینم
who's doing what out there که ببینیم بیایم یه ذره داریم برمیگردیم اون حرفای اولمون. خیلی دل میدونی بچه های دیجی فای اصلا داره یادم میره اسم قبلیشون چه، سوپر تیم، یعنی هات. خب تک خوب، پرادکت خوب، مارکتینگ خوب، همه چی خوب، فقط اونا توی سوراخی گیر کرده بودن، با یه سرمایه گذار گیر کرده بودن که اصلا نمیخواست، به دلایل مختلف نمیخواست اینا خیلی رشد بکنن. از اونجا در آوردیم اینجا، مثل بنز دارن کار میکنن. یعنی این خیلی اکسایتینگه. ببینم بعد خودت برای خودت الان مثلا حالا درست، پس توی تیم توی دل خود تیم‌ها کوچ در اومده، منتورشیپ در اومده، دارن به هم دیگه کمک میکنن. حالا نمیدونم این چقدر بای دیزاین ده، یعنی ما مثلا ساعت داریم که شما باید الان کوچ بشی. یکی این سوال ازت دارم، یکی اینکه خودت هم الان مثلا سلف دیولپمنت دیگه داری، مثلا بگی کوچ داشته آره باشم، بابا، منتور آره داشته آره باشم. آره من کوچ دارم تو لیدرشپ پروگرامم، نمیدونم. خیلی این چیزا کمک میکنه، خیلی این چیزای تیم بیلدینگ که یه مقداری مثلا 7 سال پیش به من یه خاطره بگم. یه بار با توی شرکتی که تو آمریکا بودم رفتیم تیم بیلدینگ ایونت، بعد یه قسمتش این تو این گو کارتا بود. خب بعد مسابقه میدادیم دوره یه چیزی، بعد من یه نفر رو هی بامپ اوت میکردم، هی یه دفعه وسطش هی داد میزد، میگم دود we're on the same team. میدونی اصلا این ایده، میدونی کامپتیشن برای من انقدر قوی تر داری. الان میبینم مثلا من با همکارام، یعنی سی لول های دیگه، خیلی روابط سموث تر و بهتری داریم با هم دیگه، خیلی راحت. فایت کلاب نیست جلسات اگزیکیتیو کامیتی همون، میدونی we iron out our differences به خاطر اینکه 3 روز پا شدیم رفتیم دیزین اسکی کردیم و مثلا شبش هم مثلا یه کارایی نه کردیم. نه نه یعنی مثلا شام خوردیم، مافیا کباب بازی کرد. زدیم. بعد به خاطر اینکه رفتیم صحرا we just you know این کارا رو هم اینا خوبه. و کوچینگ هم داریم، کوچینگ منظم و مرتب داریم. کوچینگ خیلی موثره سهیل. من یک کوچی داشتم زمان سراوام، این داستان سکیل کردن که یه شمه‌ای براش تعریف کردم که تیم یا کار رو چجوری تا یه چیز رو براش کیدنسش رو تعریف میکنی and you beat the drums بوم بوم. این وایکینگ ها یا سلیو شیپ ها، سلیو شیپ let's not go there، ولی وایکینگ ها خب میزه بوم بوم، اینا دارن کارشون رو میکنن. خب بعد حالا تو میای این متافور شیپ و اینجور چیزا رو میگی مثلا حالا این ریر ادمیرال ها یه فلگ ادمیرال دارن، خب تو اون شیپ اصلی هست، این هنوز داره بوم بوم، این داره کیدنس این 10 تا چیز رو میزنه. آیا و آیا این حرف مثالی از یه دیسیپلینه؟ یعنی ما داریم راجع به اگه این مثال درام زدنه، آیا مثال اینه که مثلا ما به یه هماهنگی، به یه ریلیز پلان ثابت، به یه چیزی رسیدیم؟ این مثال درام زدنه یعنی اینکه همه چی داره هی به مرتب دیگه اتفاق میفته. مرتب اتفاق میفته، تو داری کیدنس و داری هماهنگی و تیم بودن و وان تیم وان گول داشتن و داری هی نگه میداری. آقا ما هممون داریم میریم چه میدونم تنگه ماژلان، خب همه داریم به این سمت میریم، خب هم داریم با همدیگه کار میکنیم، هم میخوایم تا قبل از اینکه آرکتیک وینتر بشه یا انتارکتیک وینتر بشه میخوایم اونجا برسیم. خب به نظر من یه دیسیپلینه، ولی بیشتر از یه دیسیپلینه، یه نوع نگاهه، یه نوع نگاهه که
بعد یه مقدارم اینه که سلف ریلاینس بیشتر به یه لیدر، یعنی این چیزا من 6 سال پیش که تو رو میشناختم، 5 سال، I wouldn't call myself a leader. من همچین چیز نمی کردم، فکر اصلا نمیفهمیدم آدم چجوری لیدر میشه، ولی الان من فکر میکنم لیدر. یعنی من الان بخوام بشینم بگن سهیل تو چی کاره، من میگم من لید میکنم. خب و این چیزاست، یعنی اینکه یه هدف گذاشتن، یه سری آدم رو دنبال اون هدف هماهنگ کردن، الاین کردن. تو این الاینمنت ها بعضی وقتا ریزش هم داری ها. بعضی وقتا میبینی این سوپر استعداد، خب اخلاق خوب و بد برای من خیلی اونقدر اتفاقا مهم نیست. یعنی اصلا این به نظر من کالچر اگه بتونه کالچر پرفورمنس باشه، همه آن بردن. آره. خب منم ولی همونطوری هم. یعنی برخلاف اینکه خیلی هم میگن اخلاق خیلی مهمتره و اگه مثلا اسکیلش هم بد باشه میتونه یاد بگیره، آه. منم اونوریم. منم اینجام که آدم منم با شتاش کنار میام اگه کارش خوب آره، نه باشه. با آدم عوض میشه ها. آدم میدونی یه ذره نرمتر میشه، ولی نمیدونم این نرمتر شدنه آیا چیز خوبی یا چیز خوبی نیست. راستش رو بگم، آره من مثلا 4 سال پیش میومدم توی جلسه میشستم opinionated، پاش وای میستادم، مثلا سهیل و نمیدونم ندا و چه میدونم محسن و منفرد از دستم ناراحت میشدن. I couldn't give careless. ولی الان I care، برای اینکه میدونی چیه، میدونم که با این چند تا آدم باید دوباره برم، میدونی یه چیز دیگه باید درست کنی، همیناییم بالاخره. باید بشه کار رو ادامه داد. ولی منظور من اینه که تو اون مسیره یه نفری میرسه میبینی سوپر استعداد مثلا فلان داره، ولی الان نیست باهات. یا مثلا کالچر که میگم، با اخلاق بد منو با یه چیزای اخلاق بد اوکی ام، ولی مثلا با گاسیپ اوکی نیستم. با نمیدونم بریم تو راه پله مثلا 3 ساعت مثلا، با این چیزا اوکی نیستم. ولی بد اخلاقی که بد اخلاق باشه، چیکار کنم؟ ترجیح میدم، من رو به تیم خودم دارم میگم که ترجیح میدم خوش اخلاق باشین، ولی چیز باشه، ولی اخلاق داشته باشن، ethically اوکی باشه، منم فاین بودم. و من الان واقعا این حرفی که تو داری میزنی یکی از چالنج‌های بزرگ منه. یعنی اینی که الان لیدر شدی و من چندین بار تو این ترانزیشن گیر کردم و یکی از دلایل گیر کردنش اینه که احساس میکنم یه درصدش که برای من یکم چالنجینگ تره به خاطر یه سری هورمون تو بدن منه. دلیلش رو میگم چیه. مثلا من باب مثال من خیلی پروداکت دوست دارم، یعنی واقعا دوست دارم، یعنی اصلا نمیدونم چرا. و مثلا همین دیشب، یعنی دیشب که قبل از اینکه مثلا من ساعت 11 داشتم با تیم خودم صحبت میکردم، یه پروژه بود انجام داده بودم و وقتی داشتم پروژه رو میدیدم حالا پروژه مثلا نسبتا خوبه، ولی مثلا داشتم نگاه میکردم یه سری توتیای مثلا چیز میدیدم، مثلا تایم استمپ مش میسینگ بود، یه سری چیزاش نبود. بعد مثلا من نمیتونم به این خیلی آن بایس نگاه میکردم، یعنی ببین سویت اینجام بود، یعنی همون پشت لپتاپ من داشتم پاره میشدم و یعنی اینجوری که فقط سوال الان ریپلای نکن، الان ریپلای نکن، ولی کردم. یعنی اینجوری که یعنی حتی خیلی بد، یعنی میدونم هم دارم این کارو میکنم و اینجوری نیست که مثلا بگم بعد از کار خودم، یعنی همین الان دوره برمیگردم و عقب همون کارو میکنم. یعنی اینجوری بودم که در حد اینکه این کار توه، اینو تو درست کردی و مطمئنی اینو تو درست کردی. من حتی فکر نمی‌کردم این کار مثلا یه پروداکت دیزاینره و اتک شدید و اعصابم هم خورد به خاطر اینکه اصلا نمیتونم بهش آن بایس باشم. یعنی شاید یه نفر دیگه مثلا بیاد خیلی انقدی اتچمنت نداره به اون قضیه که خیلی راحت بتونه خودش رو از این سیچویشن جدا کنه و خیلی منطقی تصمیم بگیره، ولی من میزنه بالا واقعا هورمونام، عصبی میشم و نمیگم عصبی میشم، یعنی میتونم کنترل کنم خودمو، ولی غیرتی، یعنی موضوع ناموسی میشه ازم برام که آقا این چیه تو درست کردی مثلا و برام مثلا انگار تو فوتبال مثلا پاس بعد بکشی مثلا، یا مثلا
مثلا وسط کنسرت یا مثلا ناکوک بزنی. یعنی اینجوری من غیرتیش میبینم. و اینجوری هم که داشت تو به عنوان یه آدم سینیور اومدی داری حقوق هم داری میگیری دیگه. اینجا مدرسه که نیست که مثلا حالا درسته که با هم صحبت میکنیم و این داستانا و اون اونرشیپی که تو میگیری من نمیبینم. یارو انگار همه اومدن دارن کار میکنن، این کارا رو دارن انجام میدن. این اتفاقی که تو میگی الان لیدر شدی، حالا چند تا راه داره. شاید مثلا من دیگه اصلا نباید انقدر بیام روی لول پایین روی کار فیدبک بدم. شاید مثلا کار یه نفر دیگه است انقدر اون فیدبک بده. ولی من همچنان احساس میکنم که میدونی مثلا من آرگومنت هم اینه که پروداکت شود بی سکسی، میدونی یعنی ولی بقیه تیم‌ها نه این فیچره که دلیور بشه این اوکی، این خواسته مشتری ماست. این آقا پروداکت باید سکسی باشه. مثلا آیرون کر که اینی که داری ریلیز کنی اسکوپ رو رعایت کردی یا نکردی، this is not sexy، میدونی. و من هر کاری دارم میکنم هر از گاهی هی تو این لوپه گیر کردم. یعنی هی من میرم بالا، هی میخوام های لول باشم، هی دوباره برمیگردم تو لو دیتیل. بعد اصلا یه جوری میخوای اصلا بری انقدر بالا فقط دیسیژن میک بکنی که آخرش هم میدونی که باید یه روزی به اون پوزیشن بری، دست خودت نیست حتی عملا. ولی من احساس میکنم دارم جلو خودم میگیرم. یعنی هنوز من احساس میکنم هنوز دوست دارم تو زمین یعنی اگه مثلا بخوایم به فوتبال تشبیه بکنیم، من هنوز دوست دارم لباس بپوشم برم تو زمین شوت بزنم گل بزنم. نمیخوام بیام بشینم کوچ باشم، کوچ شلوار تنم بکنم. من هی دارم تو این لوپه گیر میکنم. و برای سول چه اتفاقی افتاد توی این 5 سال که تونست خسته تر شدی یا نه وایستر شدی یا چی شد؟ من چی کار میتونم بکنم؟ چون منو دیدی، من تو این پوزیشن هی تو این لوپ من گیرم. منم آدم چیزیم، خیلی کنترل احساساتم، کنترل اعصابم برای من کار آسونی نبود. الانم یه خورده فکر کنم مثلا چیزه یه ذره خستم. یعنی مثلا 6 صبح میرم بچه‌م میرسونم مدرسه، شب باید کتاب بخونم، بعد نمیدونم فکر کنم یه ذره کلا نرم شدم. ولی به نظر من باید تصمیمتو بگیری ببینی تو تیم کی. خب این بچه هایی که تو الان گفتی هد پروداکتی تو ترایب ها، سی پی ام چیف سی پروداکت پی اوی، آفیسر. اوکی. تو تیم تو کیه؟ دارم سوال میکنم. Who's in your team؟ من با بچه پروداکت بیشتر کار میکنم. من بیشتر روی پروداکت که قراره بسازیم دارم فکر میکنم، دارم اونا رو اسکوپ بندی میکنیم، داریم اونا رو کار میکنیم و بیشتر واقعا رو اکزیکیوشن. یعنی این پروداکتی داری دیزاین میکنی قبل بعد از که هندوور محسن چی کار میکنه؟ محسن سی او اپریشن. اپریشنز. سی او بعد سیاوش هم سی ای اوه. سی ایه که دو تا آشیم الان، یعنی دو تا آشپز، چون انجینیرا رو داره هندل میکنه. الان کمپانی ما خیلی انجینیر دریونه، حتی میتونیم دور بخوریم. یعنی اول میسازن بعد یعنی اینجوری که ای سی بابا. تی او سی او. آره سی تی او سی اوکی. او. پس من بگم یکی از چیزی که باید خیلی خوب بفهمی اینه که تیم تو، اون تیمی که تو داری توش بازی میکنی، خب as long as you're the CPO، محسن و سیاوش و whoever comes، اون تیمی. خب شما یه اعضایی دارین تو تیماتون، توی دپارتماناتون، که اونا دارن کمک میکنن که تو و محسن به هم دیگه پاس بدین، خب که بزنین به گل. یعنی مثلا فکر کن یه دونم استراتژی آفیسرم مثلا پس فردا داری که میاد میگه آقا مثلا اینجوری باید بازی کنیم. وقتی شروع کنی خودتو نگاه کردن به اون که من these guys دارن میخوان به من کمک کنن که من تو تیم خودم خوب بازی کنم. خب این یه قسمتشه. اینو من خیلی سخت به این رسیدم که من تو تیم حمید و سعید و سی لولام. خب این بچه ها تیمای میدی. بعد اون موقع این هی چیز میشه، هی میره کسکید میشه همین کالچر داون. یعنی اینکه دایرکتورا تو تیم خودشونن دارن به هم دیگه کمک میکنن. یکی دیگه هم اینه که یه ذره به نظر من که میگم اینم سخت بود، دیسیژن میکینگ و پای دیسیژن وایس دادن
و جا برای فیلیر گذاشتن به آدما. یعنی که آدما لیدر دیسایسیو میخوام ببینن. هر وقت من میبینم که تو تیمم احساس میکنم اونقدر دیگه من لیدر نیستم، برمیگردم نگاه میکنم چه این دیسایسیو بازی در آوردم، چه این بیتوین بازیایی در آوردم. نمیدونم راجع به این که پشنتی، من فکر میکنم فاوندر همیشه پشنته راجع به پرادکت. من آوتکامه برام خیلی مهمه. اینجوری نیستم که بگم به هدفمون رسیدیم. من آهنگر رو دارم من یه موزیکی میخوام بزنم که لزوما هیتش مهمه، ولی خودم باید باش حال کنم. خب آره معلومه خودت باید باش حال بکنی، ولی بعضی وقتا میدونی مثلا من مثال دیجیکالا رو بزنم. میکروفون رو میچسبی آره تو. آره من مثال دیجیکالا رو بزنم. دیجیکالا خیلی قسمت یو کاستمر فیسینگش سکسی و باحاله. اصلا اپ به این باحالی من تو ایران ندیدم. و چون این آره فیسشه، من با دیزاینرام خیلی کار دارم که آره میشه یعنی اول بازی. ولی میدونیم آپریشنزش که خیلی مهمه، آن تایم دلیوری و اوردر سایکل تایم و نمیدونم سی پی او و خرج نمیدونم پروداکت دلیوری، تو تمام اینا اپتیمایز کردنش میدونی اونقدر شاید به نظر، البته به نظر من هسته، ولی خیلی ها رو میشناسم تو همین تو دیجیکالا که این به نظرشون سکسی و اینترستینگ نیست. باید آپسایدش رو دید، باید دید که چیش میتونه اینو اینترستینگ بکنه. نمیدونم جواب تو چی بدم. من فکر میکنم که لیدر شدن، آدم اول باید قبل از اینکه تایتل داشته باشه دیفکتو لیدر بشی. یعنی people follow you اول، بعد میای میگی اوکی من سی تی او هم. اگر بای دیفالت نیفتن به اینکه فالوت بکنن، آخرش نجست اینه که حقوقشون رو بگیرن و یه چیز دیگه تو رزومهشون اضافه بکنن و بگیرن. ولی باید چی باعث میشه که فکر میکنی بشه فالوت بکنی؟ یه سری کارا رو ارگانیکلی میتونی بکنی. من یه اختلاف خیلی زیادی موقعی که یه کاری، من کامیتی سختمه. من سولو خیلی خوب کار میکنم، کامیتی تیم سختمه. ولی تیمی که با هم میمونه رو هم با هم دیگه خیلی حال میکنیم. یعنی اونی که شروع میکنیم با هم دیگه شناختن و اینا، و یعنی مثلا 2-3 تا دعوا 3-4 نفر میمیرن، اونایی که میمونن خیلی با هم حال میکنیم. حالا شاید چون اول تیم بیلدینگ هم این اتفاق داره میفته، ولی فکر میکنید چی باعث میشه که یکی با سویل حال میکنه و سویل رو فالو میکنه؟ یعنی آیا اینو داری اکتیولی داری اون نقش لیدرشپ رو بازی میکنی، یا نه یه سری کوالیتیه که دیگه فکر میکنی ارگانیکلی روته و یارو باید میبینتت حال نه میکنه؟ اکتیولی باید بکنی. اکتیولی یعنی چی؟ ارگانیک شده ها، ولی اکتیولی باید بری ببینی. اکتیولی باید کانتکست داشته باشی از اوضاع همه. مثلا تو داری با یه آدمی بحث میکنین، این مثلا دیروز بچهش افتاده دستش شکسته، این نیست. این حواسش الان به این که تو یه چیز سکسی میخوای دلیور کنی نیست. خب این کانتکست رو باید داشته باشی. و این بابا سربازه داره یه ماه دیگه میخواد بره 2 ماه آموزشی. خب یه ذره باید کانتکست بدی به خودت. یه مقدار زیادی هم باید یادت باشه که بهترین چیز اینه که یه محیطی رو درست بکنی که آدما برن خونه یا برن پیش دوستاشون، خب، و یه داستانی برای تعریف کردن داشته باشن. امروز میدی از بچه که مثلا سکیوریتی دم درن تا انجینیر رو بیان بگن امروز این کار رو کردم. و این ریسپکت دادن به میدونی وجود آدم هاست. میدونی اون کسی که داره کد میزنه شب داره میره مثلا برای چه میدونم زنش گرفرندش یکی میخواد بگه امروز این اتفاق افتاد، نمیخواد بگه I just had another shit day at the office. میدونی اگه یه داستانی برای آدم ها ایجاد بکنی که بتونن تعریف بکنن،
بعد باید هی بزرگ که میشه اسکیل میشه باید این داستانه رو بکنی یه لجند. میدونی چی میگم؟ اینو باید بکنیش یه میثم نه یه چی میگم بهش، این داستانه بیل مویرز و اینا، یه لیوینگ میثولوژی زنده امروزی که آقا میای اینجا یعنی کار زیاد میکنیم ولی نتیجهش هم زود میبینیم، اینم یاد میگیریم، میرم تعریف میکنم که میدونی داستان میدونی استوری تلینگ آخرش حال دیگه. بتونه برای خودش آره. as a person که سلف ریسپکت داره یه داستانی بره تعریف بکنه. آدم تو مخت نمیرن سوهل، چون من میرن تو مخم. آدمایی که چرا آدمایی که سمارت شاید نباشن خیلی، آدمایی که ولی نه، من از اولش خیلی پیپل پرسن بودم. میدونی چی میگم؟ یعنی از اولش به خاطر ام، نوع بزرگ شدنم، نوع گروینگ اپ هم که پدر مادرم دیپلمات بودن و از اینجا به اونجا و مدرسه این زود دوست پیدا میکنم، زود نیتیو میشم، زود با من مجارستان زندگی میکردم، مجار شده بودم، تو الی بودم من دود بودم، میدونی تو کالرادو بودم من جزو بچه های نمیدونم سکیبام و پاپ کرال بودم، تو ایران من داشتی. زاخار میدونی و چیز کوالیتی نیست، خفن. تصنعی نیست. It just happens. میدونی I love people. واقعا دوست دارم، رو مخم میرن و خب بعد سعی میکنم آشتی کنم. خب ببینم، پس مثلا پروسس هایرینگتون توی دیجیکالا، یعنی مثلا سیستم شما اینطوریه که سیستم شما اینه که خیلی تو هایرینگا سخت گیرین و احتمالاً تو این استیج الان اینطوری هستین احتمالاً، ولی میخوام ببینم مثلا چقدر پیش میاد که واقعا یه نفر رو هایر بکنین، بعد یه مدت بگذره، بعد کار خوبه هی بده، بعد بگی آقا این تو مخ منه، من اینو میخوام بندازم بیرون. این اتفاق برای من خیلی میفته بیرون، من انقدر آدم میندازم بیرون که یه جورایی دیگه اینجوری. من ببین ما خیلی سخت میگیریم تو هایرینگمون، یعنی خیلی کاوتد انجینیرینگ و پرادکت و تک دیجیکالا خیلی کاوتد پوزیشن. اگه رو مخم بره من الان نمیخوام عمومیش کنم ولی یه نفر هستش واسه منو خودش الان بشنوه میدونه دارم راجع به کی حرف میزنم، ولی دیوانم کرد، رو مخم بود، میدونی چیزم نبودیم ما نمیتونستیم بعد چیز بود وقتی یه نفر رو مخم میره که من نتونم باهاش کامیونیکیت کنم، من یه چیز میگم اون یه چیز دیگه جواب میده، انگار داریم دو تا زبون مختلف صحبت آخه من میکنیم. کامیکیت میکنم، امروزم جلسه دارم باهاش، ولی میدونم که هرچی من بگم میگه بله درست میگه، اینجوری که خب اگه درست میگم چرا هنوز وضعیت همینه. این چیزه خوبه ها، این کتاب Crucial Conversations میدم والا همه حرفش رو من میزنن و اینا. نخوندمش. خیلی کتاب خوبیه. میاد میگه که مثلا اینجوری مثلا بگو. مثلا من و تو داریم حرف میزنیم، خب تو برمیگردی مثلا وسط، خیلی مثال ساده احمقانه میزنم، 6 تا نکته میخوای به من بگی، مثلا نکته دومش اینه که سویل کلت کچله، خب خیلی دارم چیز میکنم، تا نکته اول رو گفتی من شنیدم و رجیستر کردم، نکته دوم گفتی کلت کچله، من دارم رفتم توی من تو رئیسم هم هستی یا آهانی میکنم بله چیکارش کنم بعد رفتم دیگه، رفتم توی این فکره، یعنی تو حالا داری 5 تا نکته دیگه میگی ها، ولی من هنوز دارم میگم من چیکار کنم، میدونی برم مو بکارم، میفهم منظورم چیه؟ آره آره. یعنی اینکه تو باید بدونی که این اورنس رو داشته باشی چه اتفاقی باید طرف افتاد. آها یعنی مطمئن شی که این پوینت یک جا افتاد. Are we over it؟ آدم های سوپر سمارت کامپارتمنتالایز میکنن و میگن اوکی ولش کن، این کچلی رو میذارم کنار بقیهش رو گوش میدم، خب؟ ولی اکثر آدما گیر میکنن they're still on point number 2، تو رفتی رو پوینت 4، نشنیدم 3 و 4 رو نشنیدم من، و تو فکر میکنی کامیونیکیت کردی در حالی که نکردی، خب
نکته کامیونیکیشن اینه که کامیونیکیشن اتفاق بیفته. یعنی چی؟ این اون کسی که داره بهت گوش میده شنیده باشه، جا افتاده باشه براش. تو 10 بار یه چیز و یه مدلی بگی، میدونی این چیز بوده توی اینو مثلا از شاید حتی بگم سعید رحمانی تو سراوا یاد گرفتم که سعید میومد تو دیل با دیجی کالا، ماها میرفتن، خب میرفتن حمید سعید میگفتن نه، نمیومد دوباره بگه، آرگومنت رو عوض میکرد. میدونی خب آره، تو دیل اینوستمنت میای میگی اینو بیشتر میدم اینو کمتر میدم، ولی به خودت باید فیدبک بدی، ببینی که چجوری میتونم آرگومنت رو ریشیپ بکنم. نمیشه همون چیز رو هی بلندتر بگی. خب اگه it didn't work the first time که یواش و آروم و آهسته و خیلی ملایم گفتی، دفعه دهمی که داری داد میزنی سر طرفم نمیشه. آره ولی آدمایی اصلا رو مخم میرن، اصلا انگار مثلا یارو اصلا نمیفهمی چی میگه، اونم نمیفهمه تو چی میگی. یا بدترین آدما دو جور آدم نمیشه باشون کار کرد. یکی آدمایی که سلف اویرنس ندارن، میدونی فکر میکنه که اگر سهیل علوی الان اینقدر کارش توپ بوده پشت سواره، من چرا نمیفهمه که من اینجام باید این کارا رو بکنم تا برسم به اونجا. تو از منیجر وظیفت اینه که نشون بدی که این مسیره برای رسیدن به اونجا چیه. و بدترینش کسایی هستن که فیدبک ناپذیرن. فیدبک میدی نمیگیره، بهش بر میخوره اصلا. اینا به نظر من بدترین چیز. اینا چیزی که تو خود آدم باید مهم باشه، مهم اینه که خود تو هم فیدبک پذیر باشی. و این به نظر آدمایی که نمیتونن، ولی آره آدمایی بودن، ولی اکثر آدما نه I can deal with it. خیلی چیز نیستم، خیلی خیلی از این لحاظ آمریکایی هم. یعنی زیاد به It's not personal. آره it's not personal تا اینکه it is وقتی موقع it is مال من آخه ایرز، یعنی من ببین من این جمله رو میدونم، من کتابه رو خوندم، من اشتباهمو میدونم، من همه اینا رو درک کردم، حتی به عنوان سوم شخص میتونم خودم رو ابزرو کنم بگم اینجا اشکالات اینجاست و اینجاست. هورمونه میزنه بالا، یعنی اینطوریه که انقدر دوست دارم اون چیز دیگه. این ببین منم بهت بگم تا مثلا تا زمان شماها، یعنی زمانه که مثلا مثلا یادمه که برای یه اینوستمنتمون، یه اینوستمنت دیگه‌مون، مثلا اینا تو پورتفولیو من بودن، مثلا اون همکارم که باید چک و میداد به اینا که حقوق بدن، رفتم سراوا رو سرم گذاشتم. تو اون یادت سراوا رو توی پارک فناوری عربده کشی میکردم اونجا. خب یه بار دیگه مثلا تو دیجی کالا عصبانی شدم از دست 2-3 نفر که قبل از پروموشن دعواش میشه، با ویپم زدم رو میز. ویپ و میز و دیگه از اون بعد تانک های پلاستیکی میگی، ویپ هایی که تانک پلاستیکی دارن. ولی الان سالی 1-2 بار یه داد بیداد دارم. دفعه آخر یادمه که یه نفر که خیلی هم دوستش دارم اومد گفت پس مثلا تو کرونا سکایپ گذاشته بودیم، خب ولی جوری که من اینجا نشسته بودم اون مثلا تای اتاق اونور نشسته و میخواستیم اون گفت پس من میرم نمیدونم اینو به سنپ و اوکالا مثلا لپتاپم و کوبیدم و بلند شدم دادم هر کی میخواد بره اسنپ، هر کی میخواد بره اوکالا همین الان بره. آره I take shit personally بعضی وقتا، ولی یه ذرم تو دفاع از تیمم. این دیگه فکر کنم ثانیه های آخرمونه. تو دفاع از تیمم خیلی I took it too personally فکر میکنم. من یادم اولین فیدبک 360 درجه اینو میگم دیگه wrap it up.
تو باید بگی we'll wrap it up. من دارم میگم نه آخه به مارک 2 ساعت هم هستیم. آره ببین نگاه کن تو فیدبک 360 هم میگم اول ریپورت توات چجوری بهت فکر کردن راجع به پیرات، چه که همیشه دارن از همه بدترن، بعد منیجرت، بعد دیگران. خب من سال اول بود که من ریپورت تو هم درجه 1 بودن، از دم 5 out of 5 همه چیز به من دادن. رفتم حمید سعید باز کردم نشون دادم ببینید بچه نگاه کنید چه لیدری هم. گفت نه این نشون میده که تو اینا رو داری زیادی دفاع میکنی ازشون، زیادی چترتو باز کردی که هیچ تیری به اینا نخوره. and there's a point in that. من توی get super defensive من این کار دیگه نمی کنم. یه ذره میزنم به بچه تیر بخوره، یه ذره بزرگ شد. دان؟ یه سوال ازت بپرسم. What is next for سهیل؟ مثل همه دنیا خب خودم هم میخوام بدم what's next for me. یعنی که من دوست دارم که میدونی دوست دارم دیجیکالا رو در جوری بذارمش که دیجیکالا تکش یه آینده محکم، رپیوتیشن بالا داشته باشه، نمیدونم همون اکسلرنته باشه. اما منم 4 ساله دارم همین کار رو میکنم. خب و یه ذره فکر میکنم اون کاری که قدیم میکردم و خیلی اول اشاره کردی به اشتباههای زیادی که نرفتیم دیپ بشیم که چه این که من میگم اشتباه بود، بلد نبودیم. میدونی ما ویسی قبلا هیچ کدوممون تجربه ویسی، من بعدم نمیاد که یه همچین کاری دوباره بکنم. البته که پریمیوم این که یه چیز به بزرگی دیجیکالا رو آدم اکسیکیوت کرده باشنم میدونم چیه. یعنی که it's not a small deal این تجربه 3-4 ساله من. سهیل دمت گرم بابت تایمی که خیلی دادی، ممنون. خیلی عاشقتم. من نوکرتم. بازم حتما ببینیم تا اینجا. باشه تو تا یه زنگ بزن من در خدمت. آره بریم یکم مافیا بازی کنیم. مافیا بازی کنیم. دمت گرم سهیل. چکرم.